که دراز است ره مقصد و من نو سفرم. درود بر شما، وقت بخیر. در 31مین روز از فروردین ماه 1404 خوش آمدید به من و تو خواب. در میز خبر امشب من علی پیرهادی به همراه مدیا مصور در خدمت شما خواهیم بود. از دیروز که مذاکرات در روم یا گفتگوها در روم پایان پیدا کرد، رسانه‌های حکومتی، افراد حکومتی، نماینده‌های مجلس همه شروع کردن به یک پروپاگاندای عجیب و غریب در مورد اینکه شرایط داره عالی میشه، همه چیز گل و بلبل. امشب صحت و سقم این موضوع رو بررسی می‌کنیم. من هم با خبر تعطیلی کمپین معلولان همراه شما خواهم بود. روایت کمپینی که صدای افراد دارای معلولیت بود و حالا خاموش شده. درود بر شما. این طرف استودیو من آرزو به همراه امیرعلی و شیدا مهمونتون هستیم و قراره درباره چی صحبت کنیم؟ مهریه که از 110 تا شده 14 تا و علاوه بر اون اومدن دیگه زندان رو برای این 14 سکه برداشتن و در مقابلش هیچ حق و حقوقی به زنان داده نشد. چه اشکالی داره؟ چه اشکالی داره امیرعلی این از اون چیزایی بود که سوالش و شوخیش هم زشته. اصلا شوخی که حد و مرزش مشخص میکنه. دقیقاً تاپیک بعدیمون هم در همین رابطه است و میخوایم ببینیم که اصلا شوخی و طنز باید حد و مرز داشته باشه و اگه داشته باشه کی تعیین میکنه؟ نه. خانم آقایان سلام بر شما. عرض کنم همونطور که در خبرها شنیدید و خواهید شنید، قرار مسئله بی آبی، بی برقی، هوای آلوده، همه اینها قراره با این توافقی که هنوز نشده و مذاکراتی که هنوز حتی شروع نشده حل بشه. اینجا قراره در مورد تبلیغات حکومت سوال کنیم و این سوال رو از شما بپرسیم که تا چه اندازه این هیجانی که حکومت داره سعی میکنه در رسانه‌هاش به جامعه تزریق بکنه در مورد مذاکرات در جامعه ملموسه. خانم تینا خانم سلام علیکم. به به. درود به شما. منم اینجا هستم تا ادامه صحبت‌های دیشبمون رو با هم داشته باشیم و فارغ از این که جمهوری اسلامی چیکار میکنه و هر کشور دیگه چیکار میکنه، من و شمای ایرانی با هم دیگه راه حل‌های مناسب خودمون رو پیدا کنیم. ولی چرا اینقدر مردم مسئولین رو اذیت میکنن؟ دوستان چرا اینقدر آب مصرف میکنین؟ آخه چرا اینقدر برق مصرف میکنین؟ چرا اینقدر این مسئولین رو اذیت میکنین مجبور بشن آب و برقتون رو قطع کنن؟ همش تقصیر شماست. بله، چند خبر کوتاه با هم مرور کنیم. در حالی که رسانه‌های نزدیک به دولت پزشکیان و صدا و سیمای حکومتی ملاقات روز گذشته مقام‌های آمریکایی و جمهوری اسلامی در روم رو مثبت ارزیابی کردند، تردیدها درباره نتیجه مذاکرات بین مقام‌های جمهوری اسلامی ادامه دارد. در کاخ سفید و آمریکا هم مقام‌های ارشد ایالات متحده هیچ واکنش رسمی به مذاکرات دیروز نشون ندادند. برخی مقامات جمهوری اسلامی هم با وجود تبلیغات رسانه‌های حکومتی نسبت به
غیر قابل پیش بینی بودن دولت دونالد ترامپ در جریان مذاکرات هشدار دادند. از جمله محمد صدر عضو مجمع تشخیص مصلحت نظام نسبت به اونچه غیر قابل پیش بینی بودن روند مذاکرات اخطار داده و گفته دونالد ترامپ دنبال نفع شخصی خودشه. ابراهیم رضایی سخنگوی کمیسیون امنیت ملی و سیاست خارجی مجلس هم نسبت به اونچه نیت واقعی آمریکا در این مذاکرات خونده ابراز تردید کرده. ما هنوز هم نسبت به در واقع ایده آمریکایی ها، نسبت به نیت آمریکایی ها و اراده اونها برای توافق تردید داریم، تردیدهای جدی داریم. با توجه به تناقضی که در بین مقامات آمریکایی در طی روزهای اخیر دیدیم، هنوز در واقع یک بلا تکلیفی رو شاهدیم در این زمینه و نمیدونیم که آیا اونها اراده لازم رو برای توافق دارند و اساساً در چه چارچوبی حاضر به مذاکره با دیپلمات‌های ما هستند. ما هنوز هم نسبت به در همین حال بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل که خواستار برچیده شدن کلیت برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی شده بود، روز گذشته در یک پیام ویدیویی گفته که از موضعش کوتاه נחד آمد. ולכן אני רוצה להגיד לכם גם כמה מילים על איראן. אני מחויב למנוע מאיראן נשק גרעיני. אני לא מוותר על זה, אני לא מרפה מזה, ואני לא נסוג מזה. לא מילימטר. אבל הכי משעשע זה לשמוע את הביקורות שמשמיעים כל אלה שהתנגדו לפעולות הרבות שהובלתי במהלך השנים, כדי לפגוע בתוכנית הגרעין של איראן, כדי לעכב אותה. בלי הפעולות הללו, לאיראן כבר היה נשק גרעיני לפני 10 שנים. رسانه‌های ایران گزارش دادن از دوشنبه اول اردیبهشت ماه کرایه وسایل حمل و نقل عمومی شهر تهران شامل مترو، اتوبوس و تاکسی به صورت رسمی افزایش پیدا میکنه. شورای شهر تهران دلیل این افزایش نرخ‌ها رو تورم عنوان کرده. بر اساس جدول منتشر شده قیمت بلیت مترو و BRT 25% افزایش پیدا میکنه. نرخ اتوبوس‌های عادی 3000 تومان میشه و کرایه تاکسی هم افزایش 36.8% خواهد داشت. شهروندان میگن افزایش نرخ تاکسی ها از بعد از عید نوروز آغاز شد و بیش از مبلغ اعلام شده شورای شهر تهرانه. جدایی سنگ‌های دیوار شمالی تختگاه تخت جمشید به دلیل نبود بست‌های فلزی خطر ریزش این سازه تاریخی رو افزایش داده. خبرگزاری رکنا به نقل از کارشناسان میراث فرهنگی گزارش داده نبود بست‌هایی که در دوره‌های گذشته به ویژه در دوره قاجار به سرقت رفته باعث شده 2 بخش از سنگ‌های دیوار شمالی از همدیگه جدا بشن. به گزارش این رسانه این وضعیت احتمال سقوط و تخریب بخشی از دیوار رو افزایش داده. و در خبرهای مرتبط با جهان، در حالی که مقامات اوکراینی میگن که روسیه توافق آتش بس برای عید پاک رو نقض کرده، وزارت دفاع روسیه گفته در طول چند روز گذشته به اوکراین حمله نکرده. ولودیمیر زلنسکی رئیس جمهور اوکراین دیروز گفته ارتش روسیه تلاش میکنه تصویری کلی از آتش بس ایجاد کنه، در حالی که در برخی مناطق به طور پراکنده سعی در پیشروی و وارد کردن خسارت به اوکراین داره. صبح امروز وزارت دفاع روسیه با رد اظهارات ولودیمیر زلنسکی گفته ارتش اوکراین صدها بار این آتش بس رو نقض کرده. از زمان روی کار آمدن دونالد ترامپ دو طرف به طور جداگانه در مذاکرات صلح با میانجیگری آمریکا شرکت کردند. بله. اما با پایان دور دوم ملاقات‌های جمهوری اسلامی و آمریکا در روم از روز گذشته، رسانه‌های داخلی ایران و همچنین شماری از افراد حکومتی مثل نمایندگان مجلس و حتی رضا رشیدپور مجری سابق صدا و سیما یک صدا در حال بزرگنمایی و پروپاگاندای توافق هستند. آخرین مورد اون محمد مهدی شهریاری عضو کمیسیون امنیت ملی مجلس که مدعی شده دستگاه دیپلماسی جمهوری اسلامی از 2 سال پیش با تیم ترامپ در ارتباط بود و این به دلیل هوشمندیشه. اینو من خدمت شما بگم، به این صورت نیست که بحث مذاکرات که انجام میشه فکر کنیم همین دیروز و امروز مطرح شده. این نشان دهنده هوشمندی دستگاه دیپلماسی کشوره که از 2 سال گذشته با تیم ترامپ ارتباط داشته. سفارت ما در نیویورک و
حالا هم با دموکرات‌ها هم با جمهوری‌خواها. ما لابی‌های مختلفی داریم در اونجا که همه کشورها به همین صورت، هم اونا لابی دارن هم ما لابی داریم. به هر حال در طول این ملاقات هم اونا بحث هسته‌ای رو فقط مطرح می‌کردن. خوشبختانه اطلاعات دقیق به صورت دست اول از ماها قبل که ما فکر می‌کنیم مثلا حالا تو این موضوع خبری نبوده، نه مستقیم به خود مقام معظم رهبری و به تو دستگاه دیپلماسی میرسه. اگر تصمیم امروز گرفته میشه بر اساس ارتباطات و اطلاعاتی که در طی سالهای گذشته جمع‌آوری شده انجام میگیره. بله، این عضو کمیسیون امنیت ملی مجلس حکومت همچنین در ادامه ادعاهاش گفته تیم مذاکره کننده جمهوری اسلامی هر چیزی خواسته آمریکایی‌ها قبول کردن و علی خامنه‌ای هم از نقطه به نقطه مذاکرات اطلاع داره. همچنین روزنامه حکومتی کیهان، ارگان خبری علی خامنه‌ای رهبر جمهوری اسلامی، در مطلبی ادعا کرده اقتدار نظامی حکومت ایران آمریکا رو وادار به مذاکره کرده. این روزنامه حکومتی که تا پیش از این مذاکره با قاتل قاسم سلیمانی رو محکوم می‌کرد و مذاکره کنندگان رو کاسلیس آمریکا می‌خوند، نوشته اگه اقتدار نظامی میدانی جمهوری اسلامی نبود قطعاً اسرائیل و آمریکا به دنبال بقیه کار میرفتن و نیاز نمیدیدن از طریق سیاسی ورود کنن. این در حالیه که خامنه‌ای در نیمه بهمن ماه گذشته در دیدار با فرماندهان نظامی گفت مذاکره با آمریکا هوشمندانه و شرافتمندانه نیست. تنها چند روز بعد از این گفته‌ها رئیس جمهور آمریکا با آغاز سیاست فشار حداکثری از یک سو و انتقال سنگین‌ترین جنگ افزارهای نظامی به منطقه از سوی دیگه تهدید کرد جمهوری اسلامی یا مذاکره میکنه یا مورد حمله نظامی قرار میگیره. برای بررسی بیشتر پروپاگاندای مثبت نمایی و خبردرمانی جمهوری اسلامی با امین صوفیامهر همراه بشیم. درود بر شما جناب صوفیامهر. این پروپاگاندایی که حکومت آغاز کرده دلیلش چی هست؟ درود بر شما و همیهنان گرامی. فکر می‌کنم دلیل اصلیش اینه که به هر روی خفت و ذلت مذاکره با دونالد ترامپ که همیشه میگفتن قمارباز و قاتل قاسم سلیمانیه اونو بپوشونن. خامنه‌ای بعد از حذف قاسم سلیمانی وعده به اصطلاح انتقام سخت داده بود، اما از دل این انتقام سخت نشستن با دولت ترامپ بر سر یک میز و الان به صورت التماس آمیزی میخوام به توافق برسن. مسئله دیگه در مورد به هر حال این تبلیغات دروغین اینه که جمهوری اسلامی بسیار بسیار نگران بسیار ریزش نیروهای درونیش هست، چرا که به هر حال هنگامی جمهوری اسلامی تن به مذاکره داد که تجمیع نظامی آمریکا و فشار نظامی اسرائیل از رهگذر نابود کردن نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی افزایش پیدا کرد. به گفته ایشون اگر که جمهوری اسلامی صاحب چنین خرد و دوراندیشی بود، خب پیش از اینکه ترامپ از برجام خارج بشه در همون نوبت اول دولت ترامپ میتونست مذاکره بکنه و امتیازات بیشتری بگیره وقتی که نیروهای نیابتیش از میان نرفته بود، وضعیت اقتصادی به درجه بحرانی امروز نرسیده بود. ولی چرا اون کارو نکرد؟ خب نشون میده که فاقد این درایتی که ایشون ادعا میکنه. اگر که مذاکره با آمریکا و دولت ترامپ اینقدر خوب بود، چرا اینقدر منتظر موندن تا این همه هزینه‌های هنگفت و سنگینی بر کشور تحمیل بشه؟ و وقتی که مجبور شدن و وقتی که ترامپ یک تهدید نظامی معتبر انجام داد، اون موقع یادشون افتاد که مذاکره کردن نشانه تدبیره. ولی خامنه‌ای همونجوری که جناب عالی فرمودید گفته بود که مذاکره با آمریکا و به ویژه این دولت ترامپ نه هوشمندانه است نه شرافتمندانه است. حالا ببینیم که آقای خامنه‌ای واجد این دو ویژگی هست یا نیست. به نظر میاد نیست، چون که حرف خودش رو نقض کرده. آقای صوفیامهر، نمیدونم صحبت این عضو کمیسیون امنیت ملی مجلس شنیدید یا نه. ایشون ادعا کرده که از 2 سال پیش با تیم ترامپ جمهوری اسلامی در ارتباط بوده. چقدر میشه این ادعا رو صحت و سقمش رو درست دونست؟ اصلا صحت سقم داره همچین ادعایی؟ به نظر میاد که ایشون یا شام زیاد خورده بوده یا صبحانه زیاد. به هر حال من فکر نمی‌کنم اینا نشون دهنده عقل سلیم باشه. نمیتونه جمهوری اسلامی با یک دست تحت ترور ترامپ رو بچینه و با لپ دیگر بخواد با
مقامات ترامپ مذاکره بکنه، به هر حال باید یکیشو قبول کرد اینجا. اگر که بازم گفتم این درایت رو داشتن، چرا 2 سال پیش شروع کردن؟ چرا 8 سال پیش شروع نکردن؟ چرا پیش از اینکه ترامپ از برجام خارج بشه، موقعی که نیت خودش رو در مورد خروج از برجام اعلام کرد؟ اینها به خاطر همون که خدمتتون عرض کردم، به خاطر پوشوندن ضعفشون هم میدونن از سر ضعف بوده که به اصطلاح این مذاکرات تن دادن. البته الان زمزمه‌هایی آغاز شده که به هر حال به توافق رسیدن. به نظر من هیچ چیز الان نهایی نیست و هیچ چیز مشخص نیست، چرا که ترامپ همیشه گفته بود که آقای سوفیا، حالا که به اینجا رسیدیم اجازه بدید من این پرسش رو مطرح کنم که شما روند این گفتگوها یا این ملاقات هایی که به قول مقامات آمریکایی ملاقات مال جمهوری اسلامی که اعتقاد داره مذاکرات، روند این رو چطور می‌بینید؟ آیا در آینده باز این ادامه دار خواهد بود یا نه مثلا دونالد ترامپ میخواد خیلی زودتر به نتیجه برسه؟ پیشتر هم دیدیم که دونالد ترامپ گفته بود که یک هفته هم زمان زیادیه واسه اینکه جمهوری اسلامی بخواد فکر بکنه به این موضوع. بله، به نظر میاد دو طرف موافق هستن که یک دور جدید مذاکره انجام بشه، ولی خب هنوز مشخص نیست واقعا این مذاکرات منجر به توافق خواهد شد یا نه. چرا که دولت ترامپ همیشه میگه مدل لیبی در ذهنشه. مدل لیبی یعنی اینکه تمام برنامه هسته جمهوری اسلامی برچیده بشه. مشخص نیست جمهوری اسلامی تا این اندازه بتونه کرنش بکنه در قبال ترامپ بدون اینکه کمرش خرد بشه و همین خاطر هنوز هیچ چیز مشخص نیست. ببین ترامپ یک شخصیت پیش بینی ناپذیره. شاید هفته دیگه اصولا ترامپ حرفش رو تغییر داد و یک رویکرد دیگر رو در پیش گرفت. بنابراین هیچ چیز الان نهایی نیست و ما باید منتظر ببینیم که مذاکرات آیا انجام میشه، روند مذاکرات دچار فروپاشی خواهد شد، آیا ترامپ به چیزی در حد برجام تن خواهد داد. اگر که ترامپ به توافقی در حد برجام و در درون مایه برجام تن بده، این نقض گفته های خود ترامپه. چرا که ترامپ همیشه میگفت که برجام یک توافق ضعیفیه به خاطر که امکان هسته‌ای شدن جمهوری اسلامی رو میده و سود اقتصادی جمهوری اسلامی میبره و از رهگذر این سود اقتصادی میتونه گروه‌های نیابتی رو تجهیز و سرمایه گذاری بکنه. حالا اگه ترامپ به یک توافقی در این سطح تن بده، این نشون میده که ترامپ هم فاقد اون درایتیه که همیشه اوباما و همچنین بایدن رو بهش متهم میکرد. بنابراین گذشته و مواضع گذشته ترامپ یک مانع جدیه برای اینکه به یک توافقی در سطح برجام و به شکل برجام به وجود. بنابراین احتمال فروپاشی مذاکرات کماکان وجود داره و هیچ چیز الان قطعی نیست. خیلی سپاسگزارم از حضور شما امین صوفی‌عامر، پژوهشگر فلسفه سیاسی و روابط بین‌الملل که همراه ما شدید در میز خبر. سپاس از شما. اما نکته دیگه‌ای که به چشم می‌خوره بازتاب قیمت ارز و سکه در رسانه‌های داخلی بازاری که تحت تاثیر مباحث سیاسی قیمتش متأثر از بار روانی جامعه بالا و پایین میشه. بنا به اعلام رسانه‌های حکومتی صبح امروز قیمت دلار در بازار تهران در محدوده 85000 تومان شروع شده، بعد تا بیش از 86000 تومان هم بالا رفته، اما با انتشار خبرهای به گفته این رسانه‌ها مثبت از مذاکرات به حدود 82500 تومان کاهش پیدا کرده مثل هفته قبل و بعد از دور اول گفتگوها که از 100,000 تومان وارد کانال 93,000 تومانی شد. اما نکته مهم استفاده تبلیغاتی حکومت از تلاطم بازار. صدا و سیمای حکومتی با لاپوشانی بی‌ثباتی و شناور بودن اقتصاد ایران برای توجیه تصمیم به تن دادن به مذاکرات تحقیرآمیز با آمریکا در انعکاس نتیجه مذاکراتی که در واقع تازه آغاز شده مبالغه میکنه. در فضای مجازی هم بسیاری از کاربران حکومتی مثل رضا رشیدپور، مجری سابق صدا و سیما تلاش دارن تا همه چیز رو گل و بلبل نشون بدن. رشیدپور در یکی از آخرین پست‌هاش در اکس نوشته مدرن ترین و پیشروترین کشور خاورمیانه خواهیم شد. احتمالاً دلیلش هم مطلب پست قبلیشه که نوشته 2 هواپیمای بوئینگ 737 برای هواپیمایی کاسپیان در فرودگاه مهرآباد به زمین نشسته. اشاره او به خریدهای هواپیماهای چندین ساله کار کرده است که باید دید تحت چه مکانیزمی و از کجا خریداری شدن و چرا باید الان این خبرها پشت سر هم منتشر بشه. اینها گوشه ای از اون چه
که در رسانه‌های جمهوری اسلامی و گفتار متصلین به حکومت بود که ما خدمت شما عرض کردیم. اون هم در جهت بزرگنمایی توافق احتمالی با آمریکا شکل گرفته. اما پشت پرده این موضوع چه خبره؟ ما می‌خوایم عمقی‌تر به این مسئله نگاه کنیم و برای همین دعوت کردم از روشنک آسترکی، تحلیلگر اقتصادی، که همراه ما باشن. درود بر شما خانم آسترکی. جمهوری اسلامی مدام از لغو تمامی تحریم‌ها صحبت میکنه، در حالی که مقامات آمریکایی صحبت از تمامی تحریم‌ها نمیکنن، صحبتشون تحریم‌های هسته‌ایه. بر فرض اینکه توافقی هم شکل بگیره، چقدر زمان میبره، چقدر طول میکشه که این اتفاق بیفته، حالا مثلا تحریم‌های هسته‌ای رو هم بردارن؟ عملی شدنش و تأثیر واقعی این موضوع در بازار ایران، در سفره‌های مردم، چقدر زمان میبره؟ بینندگان گرامی، آنچه که من ابتداً بهش اشاره بکنم، جمهوری اسلامی حکومتی هست که جز ویرانی و ناکامی چیزی نداشته. یعنی کشور رو ویران کرده، سرنوشت مردم رو به ویرانی کشانده و خودش هم مدام دچار احساس ناکامیه. جریانات حکومتی و هوادارانشون از جمله آقای رشیدپور که شما بهش اشاره کردید هم مدام با این حس ناکامی رو برو میشن، چون به مردم وعده فروشی و امید فروشی میکنن و بعد همه اونها به یک شکست و یک تباهی ختم میشه. علت این که الان هم این پروپاگاندا راه افتاده دقیقا همین موضوع هست که میخوان در احساس ناکامی خودشون رو به شکلی به نظر من ارضا بکنن و بگن که همه چی الان رو به گسترش و رو به گشایش و رو به بهبود هستش. منتها بحث اینجا هستش که اساساً مشکلات اقتصادی ایران مشکلاتی نیست که همه اونها وصل باشه به تحریم و متاثر باشه از تحریم‌های اقتصادی. یعنی بحث اینجا هست که یک ساختاری هست که این ساختار در درون خودش اساساً صدها و موانعی رو برای توسعه اقتصادی ایجاد کرده. بارها و بارها، حتی در همین روزها که مذاکرات و ملاقات‌های بین مقامات جمهوری اسلامی و دولت دونالد ترامپ برقرار هست، هم کارشناسان اقتصادی دارن تاکید میکنن که حتی با توافق و حتی با برداشته شدن تحریم‌ها هم منتظر یک گشایش خیلی عجیبی نباید بود، به دلیل اینکه مشکلاتی که در ساختار اقتصاد ایران هست. بله، متاسفانه ما تماسمون با خانم آسترکی قطع شد، ارتباطمون. امیدوارم که بچه‌ها بتونن دوباره با ایشون ارتباط برقرار کنن تا پرسش‌هایی که همچنان ما داریم و میدونم که دغدغه شما هست از ایشون بپرسیم. بله، اما تا اون موقع بریم سراغ ایران و کمپین معلولان که متاسفانه تعطیل شده. مثل انجیوهای دیگه، مثل اغلب انجیوهای دیگه. بله، کمپین معلولان نزدیک به 9 سال در واقع در حوزه حقوق افراد دارای معلولیت علی کار میکرد. در واقع یکی از رساترین صداهای این گروه از افراد جامعه بود. حالا برای کسایی که کمتر با این گروه آشنایی دارن، اول یه پیشینه از اونها بگیم که از آبان ماه سال 1395 این گروه کار خودشون رو شروع کردن و چیزی که میخواستن در واقع این بود که حقوق مندرج در قانون این افراد رو در واقع احقاق کنن و بهشون برگردونن. درباره انواع خشونتی که بر این افراد میشه، مخصوصا اون گروه هایی که در خانه ها و آسایشگاه ها نگهداری میشن، در مورد اونها با دقت خبرها رو دنبال میکردن، رصد میکردن و اطلاع رسانی میکردن، از وضعیت اقتصادی اونها همیشه خبر میدادن و در مورد استخدام افراد دارای معلولیت که آزمون‌های استخدامی کشوری رو داده بودن و رتبه‌های قبول شده بودن با رتبه‌های خوب. بله، ولی استخدام نمی‌شدن، در مراکز دولتی اطلاع رسانی می‌کردن و در مواردی از این دست خیلی با دقت اخبار رو پیگیری می‌کردن، اونها رو با شفافیت اطلاع رسانی می‌کردن و به زودی هم خب تبدیل شدن به یکی از مراکزی که حتی رسانه‌های مختلف هم اونها رو در واقع به عنوان منبع
قبول داشتن و بهشون همیشه رجوع یه مرجع خبری شدن برای همه تقریبا همه رسانه‌ها. حالا در این مدت اونها چیکار کردن؟ اونها تو همون 1 سال اولی که از فعالیتشون گذشت اومدن یه لایحه‌ای رو درباره حقوق افراد دارای معلولیت تونستن به تصویب برسونن و بعد هم بلافاصله تونستن دولت وقت رو مجاب بکنن که در واقع ردیف بودجه براش در نظر بگیره. خب درسته که حالا بودجه زیادی نبود، اما خب سال اول بود و یه گام اول بود و خب گام خیلی مهمی بود که برداشتن. بعد هم یکی از تلاش‌هایی که به شدت داشتن این بود که ماده 27 این قانون رو اجرایی بکنن. حالا ماده 27 این قانون چیه؟ ماده 27 این قانون میگه که افرادی که دارای معلولیت شدید یا بسیار شدید هستن و کار ندارن باید بهشون کمک هزینه داده بشه و اونها خیلی کمک کردن، تجمع را انداختن، همونطوری که در تصویر هم داریم میبینیم تجمع‌های گسترده‌ای را انداختن که در واقع کمک کنن که این افراد بتونن به این حقوقشون دست پیدا کنن. کمپین را انداختن، یک کمپینی که خیلی هم بزرگ شد و در واقع شد یه دلیلی شد که بر اساس اون بتونن از وزارت بهداشت شکایت بکنن و در دیوان عدالت اداری بتونن حقوق افراد دارای معلولیت رو که بهشون حقوق داده نشده بود رو در واقع بگیرن. این کمپین به هیچ جای وابسته نبود، هیچ کمک دولتی نمی گرفت. هزینه‌های ضروریش رو هم اغلب خود افراد دارای معلولیت تأمین می‌کردند تا اینکه بالاخره در اسفند سال گذشته این کمپین بیانیه‌ای داد و اعلام کرد که ناچاره که به کارش پایان بده. در بخشی از اعلامیه‌ای که در این کمپین منتشر شد نوشته بودن که کمپین معلولان در تمام این سالها با برگزاری تجمعات اعتراضی و مکاتبات و شکایت سعی کرده تا هدفش که احیای حقوق در واقع افراد دارای معلولیت هست رو بگیره، اما با این واقعیت روبرو شده که این مبارزه اونطوری که قرار بوده مورد استقبال گسترده جامعه قرار نگرفته و حالا دیگه این بار سنگین رو فقط یک گروه نمیتونن به دوش بکشن و ناچارن که از این هدفشون دست بکشن و یک جورایی بسته شدنش اعتراضی هم میشه محسوبش کرد. ولی خب سابقه نشون داده که جمهوری اسلامی در برخورد با انجمن‌های مستقل جمعیت امامدی هم داشتیم که باهاشون همینطوری برخورد شد، تا اونها حتی برخیشون رو هم به زندان هم فرستادن. و الان نکته مهم اینه که صدای افراد دارای معلولیت رو خاموش کردن. درسته و در همین رابطه علی مدیر این کمپین اشاره میکنه که ما 3 دولت رو پشت سر گذاشتیم و از وقتی که این کمپین شروع کرد، اما هیچ وقت با اینکه خیلی سعی کردیم که صدای این افراد باشیم، اما همیشه مسئولین وعده وعید دادن ولی به هیچ وعده وعیدشون عمل نکردن، مخصوصا دولت پزشکیان که به ویژه خیلی در این رابطه در واقع گفت که وعده وعید داد و گفت که کارهای بزرگی انجام خواهد داد، اما هیچ کاری نکرد و گروه‌های دیگه هم از ما اونطوری که باید و شاید پشتیبانی نکردن. خب خیلی افراد دارای معلولیت به این کمپین اعتماد داشتن، ویدیوهای از خودشون برای اونها ارسال می‌کردن و از مشکلاتشون می‌گفتن. من یکی از این ویدیوها رو انتخاب کردم، بریم با هم ببینیم که صحبت یکی از این افراد، بعد برگردیم. امیدوارم که خبر داشته باشین. چارلز بیشتر به اسلام نمونده و هنوزم حق پرستاری و کمک از این لوازم بهداشتی بهمن ما واجد نکردیم. امیدوارم خبر داشته باشین که قیمت روز داره گرونتر میشه و با این حال هم لوازم بهداشتی روز گرونتر میشه. در این 10 روز پوشک از 350,000 تومان شده رسیده به 470,000 تومان. کیسه یک با مصرف از 22,000 تومان شده 30,000 تومان. سونده یک با مصرف از 12,000 شده 18,000 تومان. از پانسمان زخم بستر هم نگم که به جایی که باید با دیاری خرید کنیم باید با دلار خرید کنیم. جناب دکتر امیدوارم همه هزینه رو واریز کنیم
تا مردم محتاج پوشش نباشن. اینم بگم که اگه همه این هزینه‌ها رو شما رو جمع کنیم و 2 ماه بهش دست نزنیم میتونیم باهاش ما پوشش خرید کنیم. جناب دکتر، شما روز اولی که اومده بودید به مردم قول دادین که ظلم آقای قادری رو از ذهن مردم پاک کنید، نه که این ظلم رو چند برابر کنید. بله، همینطوری که این فرد گفت وعده های زیادی آقای پزشکیان داد اما به هیچ کدومش عمل نکرد و همونطوری هم که خودت اشاره کردی بجز این در واقع NGO های دیگه هم تعطیل شد، مثل NGO امام علی، مثل خورشید که به زنان بی سرپرست کمک میکرد و تعداد زیاد دیگه که طی این سالها همه تعطیل شدن. اما برای اینکه تأثیر تعطیلی این نهادهای مدنی رو روی جامعه بررسی کنیم بهتر دیدیم با آقای مصطفی رشیدی تحلیلگر سیاسی همراه بشیم و با ایشون این موضوع رو بررسی بکنیم. درود بر شما جناب آقای رشیدی. جناب آقای رشیدی، چرا حکومت اسلامی اجازه فعالیت این نهادهای مدنی رو نمیده، حالا در هیچ شکلی؟ خب ببینید، یکی از ویژگی‌های بارز حکومت‌های تمامیت‌خواه توتالیتار همین هست، یعنی ترسی که حکومت‌های تمامیت‌خواه از جامعه مدنی و تقویت جامعه مدنی دارن منجر میشه که در مقابل هر کنش فردی که اثرگذار باشه یا کنش‌ها، مخصوصا کنش‌های جمعی در قالب فعالیت‌های محیط زیستی، فعالیت‌هایی که در حوزه فرهنگ هست، فعالیت‌هایی که در حوزه یک قشر خاص از جامعه مثل معلولین هست، یا فعالیت‌های عام المنفعه‌ای که مردم علاقمند هستن مشارکت بکنن. ببینید، معنای دموکراسی همین اثرگذاری مردم، این نیست که فقط یک انتخابات نمایشی برگزار بشه هر 4 سالی و یک سری مهره جلوشون باشه و مردم همونا رو بیان یک امتیاز به یک حکومت بدن. واقعیت اینه که دموکراسی یک جریانه، نه اینکه بعد چند سال حکومت بیاد یک امتیاز از مردم بگیره. بنابراین و بر اساس همین وضعیتی که در جمهوری اسلامی است، این حکومت تمامیت‌خواه ترسی که داره اینه که مردم در قالب این تشکل‌ها یک قدرت اجتماعی به دست بیارن و احساس خطری که از سوی حکومت وجود داره با هر نوع کنش اجتماعی برخورد میکنه و اساساً هر نوع کنش اجتماعی، حالا در قالب‌های مختلف یا کنش‌های محیط زیستی، رنگ و بوی سیاسی به خودش میگیره، در جایی که حکومت در همه جا حضور داره. شما در مورد جنسیتت باید پاسخگوی حکومت باشی، در حوزه مشکلات جسمیت باید پاسخگوی حکومت باشی. همه رو به نوعی میخواد به شکل یک توده به خودش وصل کنه و خودش هم ناکارآمده در ردخ و فتخ امور و پاسخگویی به نیازهای جامعه، بحرانهای محیط زیست، مشکلات معلولین، حاشیه نشینی، فقر. خب همه اینا مردم میخوان دست به کار بشن. باز این حکومت از یک سم میترسه که مردم بازیگر بشن، که از قدرت خودش کاسته بشه، چون اصولا جامعه مدنی مثل یک، اگه تشبیه کنیم به یک زمین، جامعه مدنی مثل یک جنگل انبوه که جلوی ماشین حکومت رو به سمت استبداد میگیره. ولی وقتی تمام این درختها قطع بشه در قالب انجمنها، NGO ها، احزاب، روزنامه ها، خب یک زمین خالی میمونه که حکومت هر وقت بخواد از این سر زمین به اون سر زمین میپره. این یک تشبیه واضحه که چرا جمهوری اسلامی با هر تشکل و هر کنش اجتماعی برخورد میکنه، چون جمهوری اسلامی اساساً هر کنشی رو سیاسی قلمداد میکنه. جناب رشدی، تأثیر نبود این نهادهای مستقل برای خود جامعه چیه؟ خب نگاه کنید، جامعه ما، خب اگه بخوایم از دید سیاسی ببینیم، ما یه بحث ساختار و کارگزار داریم. مردم به عنوان کنشگران میخوان بر اساس این چند دهه‌ای که گذشته، چند دهه ناکارآمدی و مشکلاتی که انباشته شده، مردم خودشون دست به کار شدن و حکومت هم که ناکارآمد بوده. جلوگیری حکومت از این جریانات، از این نهادها و تشکلات، از این انجمنهای خودجوش مردمی باعث میشه خب این مشکلات تعمیق بشه. حکومت که نمیتونه بهشون رسیدگی بکنه و از سمتی اگر اینها هم یک اندک کمکی میتونن بکنن به همون حوزه‌ای که برش تمرکز دارن، جلوی همون رو هم میگیرن و این خب وضعیت رو مخصوصا به صورت ویژه برای معلولین عزیز خیلی بغرنج میکنه.
سپاس از شما جناب آقای مصطفی رشیدی، تحلیلگر سیاسی که امشب همراه ما بودید. خواهش بله، ممنون از شما. ارتباط ما دوباره با خانم آسرکی برقرار شده در مورد پروپاگاندای جمهوری اسلامی و خبردرمانی که افراد حکومت، خود حکومت، نماینده‌های مجلس، رسانه‌های حکومتی از جمله صدا و سیما آغاز کردن. داشتیم با خانم آسرکی صحبت می‌کردیم که صحبتمون نیمه تمام موند. درود مجدد به شما خانم آسرکی. من پرسش اول این بود که حکومت ایران دائم داره از لغو همه تحریم ها صحبت میکنه، در حالی که به نظر میرسه مقامات آمریکایی هدفشون فقط برداشتن تحریم های هسته‌ای باشه. حالا ما بیایم فرض کنیم که یک توافقی هم بین تهران و واشنگتن شکل بگیره، اساساً عملی شدن و تأثیر واقعی برداشتن تحریم‌های هسته‌ای چقدر میتونه زمانبر باشه در اقتصاد ایران، خود جمهوری اسلامی که میگه یک شبه این اتفاق میفته؟ درود دوباره به شما. ببینید موضوع این هستش که برای اینکه اقتصاد ایران دچار رشد بشه و اثر اون روی سفره‌های مردم، اصطلاحی که به کار میبرن، روی سفره‌های مردم مشخص بشه، باید تولید در ایران افزایش پیدا کنه. تولید در ایران الان با یه سری موانعی روبرو هست که یک بخش مهمش بله، دوباره ما متاسفانه ارتباطمون قطع شد با خانم آسرکی. امیدوارم که در ادامه اگر فرصت باشه بتونیم باز با ایشون گفتگو رو داشته باشیم و پرسشامون رو ازشون بپرسیم. بله، اما یکی از موضوعاتی که امروز تو خبرها علی برای من خیلی جلب توجه کرد موضوع بابک زنجانی بود که دوباره گویا اومده صدر خبر. بابک زنجانی مثل انرژی مونه از یه شکلی به یه شکل دیگه تبدیل میشه و از بینم نمیره ظاهرا در حکومت و در اقتصاد ایران. بله، حتی اگر که مثلا پشت میله های زندان باشن و در زندان. حالا گویا گفتن که سرمایه گذاری پشتیبانی کردن از یک هلدینگی به نام داتوان. بله. بله، اونجوری که اعلام کردن در واقع یکی از مدیران زیر مجموعه این هلدینگ اعلام کرده، گفته که این سرمایه گذار این هلدینگ از خارجه. اسمش هم نمیتونیم بگیم، نباید بگیم. اما آقای زنجانی هم در این هلدینگ پشتیبان هستند. یعنی آقای بابک زنجانی در این هلدینگ هستن ولی نیستن. حتی ایشون گفته که ما هنوز ندیدیم بابک زنجانی رو خودمون به چشممون، ولی میدونیم که یکی از سرمایه گذاراست و داره تو این شرکت سرمایه گذاری میکنه. حالا چیکار میکنه این شرکت داتوان؟ والا قراره که اونجوری که اعلام شده در زمینه‌های حمل و نقل فعالیت کنه. گفتن یه اعلان قراره ما راه اندازی بکنیم. اعلان جدید. بله. 32 فروردم هواپیما بیاریم، 1000 دستگاه کشنده بیاریم، 50,000 تاکسی برقی بیاریم و 2000 دستگاه اتوبوس. و در واقع این بخش از هلدینگ کار. این خیلی پول عظیمیه. مثلا الان فکر میکنم که اون ایرلانی که مال این آقای زنوزیه نهایتاً 7 تا هواپیما داشته باشه، آتا. بله. هواپیمای آتا فکر نمی‌کنم بیشتر از 7 تا هواپیما در ناوگان هواپیمایشون داشته باشن و 32 تا هواپیما. خب خیلی حجم عظیمیه و خیلی هم سرمایه بزرگیه. حالا شما گفتید چقدر تاکسی برقی، چقدر اتوبوس؟ 1000 دستگاه کشنده، 50,000 تاکسی برقی و 2000 دستگاه اتوبوس. این واقعا مبلغ خیلی گنده‌ایه و اینم همه رو یه شرکت قراره بیاره. بله، یه هلدینگ قراره این رو بیاره و خب که سرمایه گذارش هم مشخص نیست. نکته جالبتر برای من در مورد آقای بابک زنجانی شاید حرف‌های اسفند ماه سخنگوی قوه قضاییه هم هست که بعد از این سالها اومدن و گفتن که ایشون نه تنها دیگه به ما بدهکار نیست، طلبم داره و خب این بچه اساسی در واقع این ارزیابی شده، چون ایشون در دوره ریاست جمهوری آقای احمدی نژاد خب یک نفتی رو فروخته و یک گرانت خوب یا از آقای احمدی نژاد گرفت که بهش نفت خام دادن بفروشه، پولش رو برگردونه، ولی خب پولش رو به ارز برگردونه.
اون موقع ارز چقدر بوده، الان چقدر بوده، اون اومدن تبدیل کردن به ریال به همون زمان و حالا خب اومدن همون ریال رو بخوان ازش پس بگن. اینجوری که نمیشه. یه نکته دیگه هم هست، اونم تفاوت در احکامی که صادر میشه در دادگستری جمهوری اسلامی که مشخصاً سیاسی کاری میکنه. برای بابک زنجانی همون ابتدا حکم اعدام صادر کردن. ما میبینیم مثلا توی برخورد با بقیه افرادی که اینا اسمشون میذاشتن مختل اقتصادی یا مخل اقتصادی، مثل اون سلطان سکه، سلطان شکر، سلطان برنج، سلطان‌های مختلفی که در طی این سالها اعدام کردن، انقدر فرصت بهشون ندادن که اصلا طرف بیاد از خودش دفاع بکنه. من نمیخوام هیچ دفاعی از اونها بکنم، نمیخوام بگم کار اونا درست بوده غلط بوده، اصلا مجرم بودن یا نبودن. موضوع برخورد دوگانه‌ایه که دستگاه قضایی حکومت با افراد داره. یکی مثل بابک زنجانی رو سالها نگه می‌داره در زندان به خاطر نفوذ بالایی که ایشون در دل حکومت داره. حتی حکم اعدامش هم تبرئه میکنه، حکم اعدامش هم بر می‌دارن، تو زندان نگهش می‌دارن. الان از دل زندان میتونه پروژه‌های اینچنینی، پروژه‌های چند میلیارد دلاری شاید بشه گفت که از دل زندان بگیره و سرمایه گذاری کنه. و این هیچ جای دنیا شما چنین چیزی رو نخواهید دید به غیر از حکومتی که تا خرخره در فساد بحث قوه قضاییش. بله دقیقاً. اما یکی از مشکلات دیگه‌ای که این روزها مجدداً برگشته، ما الان چند ساله باش دست و پنجه نرم می‌کنیم اما مجدداً برگشته، آلودگی هواست. امروز در استان البرز اعلام شده که هوا ناسالمه، به ویژه در شهرستان اشتهارد. گفتن که افرادی که دارای حالا بیماری‌های خودایمنی هستند یا افراد خردسال یا آدم‌های مسن از خانه خارج نشن. بیماری‌های تنفسی، بیماری‌های قلبی. بله، اما این موضوع همونطور که میدونیم تنها به استان البرز محدود نمیشه. مجددا اعلام شده که از فردا گرد و غبار از غرب کشور وارد خواهد شد و خوزستان و استانهای غربی رو تحت شعاع قرار میده. امروز اما معاون درمانی دانشگاه جندی شاپور اهواز گفته سالی که گذشت 251 هزار نفر برای درمان این بیماری هایی که به خاطر ریزگردها مبتلا شده بودن به بیمارستان مراجعه کردن. گفته که در 3 ماهه آخر سال هم ما با یه بحران جدی مواجه شدیم در بیمارستان ابوذر اهواز. حالا که کودکان، این بیمارستان کودکانه، به ویژه اولش بوده برای کودکان زیر 12 سال، بعد این خیلی جدی شده برای کودکان زیر 6 سال و خب باعث شده که تعداد زیادی از اونها برای بیماری هایی که بهش مبتلا شده بودن مراجعه بکنن به این مرکز درمان. گفته در سال 1403 5,400,000 نفر اومدن و به بیمارستان مراجعه کردن برای همین بیماری هایی که از این با علائم بیماری تنفسی رفتن بیمارستان مراجعه کردن. حالا یه بخش زیادشون احتمالاً سرپایی درمان شدن رفتن. چقدرشون بستری بوده اعلام نکرده، اما نکته‌ای که اعلام کرده و بسیار برای من علی دردناک بود این بود که گفته بودن یعنی هر خوزستانی حداقل یک بار برای این ریزگردها دچار مشکل شده و به در واقع مرکز درمانی. تو همین گزارشایی که واسه خود ما میفرستن در بخش گزارش کردم، همین در هفته گذشته ما دیدیم گرد و خاک عجیب غریبه. اصلا اون گرد و خاک خب هر کسی تو هر جای دنیا با همچین گرد و خاکی سر و کار داشته باشه بخواد تنفس کنه این بیماری‌های تنفسی رو میگیره، ولی راهکار هم داره. بله قطعا راهکار هم داره. اما قبل از اینکه اون رو بگیم 42,000 نفر گفتن که بیشتر از سال گذشته، در واقع در سال 1403 به مراکز درمانی مراجعه کردن و خب امسال هم که دیدیم از ابتدای سال شرایط بسیار بد آغاز شد. برای اینکه این شرایط رو بیشتر بررسی کنیم و همین نکته‌ای که شما اشاره کردی بگیم که راه مقابله با این حداقل برای شهروندان چیه، با جناب آقای نامدار بقایی یزدی همراه میشیم، استاد دانشگاه که امشب همراه ما هستند. درود بر شما. درود بر شما خانم مصور و همکار گرامیتون و همه بینندگان تلویزیون من و تو، در خدمتتون هستم. خواهش میکنم.
ممنون، متشکر از حضورتون. من سال اولم این هست که خب همونجوری که در خبرها هم گفتیم 251,000 نفر در سال گذشته مراجعه کردن فقط در یک استان، یعنی در استان خوزستان برای درمان. این میزان آلودگی چه نوع آسیب‌های کوتاه مدت و بلند مدتی برای شهروندان ایجاد میکنه؟ خواهش میکنم. خب این میدونید موضوع تازه‌ای نیستش، حقیقتش موضوعی هست که سالهاست ما گریبانگیر مردم ایران هستش به طور کلی، به خصوص در استانهای غربی ایران، به خصوص در مناطق خشک ایران هستش که گرفتاری ایجاد میکنه و این موضوع میگم تازه‌ای نیست و به نظر من به مراتب تعداد آماری که داده میشه از اینها بیشتر هستش و بایستی این آمار رو با خیلی مراقبت بهش نگاه کرد، آمار دولتی و به این صورت. خب ببینید این طوفان‌های ریزگرد که این سالها ما باهاش مواجه بودیم خیلی به گروه‌هایی که حساسیت بالاتر نسبت به سیستم‌های تنفسی و ایمنیشون دارن میتونه خطرناکتر باشه. مثلا به عنوان مثال دو گروه رو من مثال میزنم. یکی زنان باردار هست که تأثیراتی که بر زنان باردار داره مثلا افزایش خطرات دوران بارداری هست که قرار گرفتن در معرض آلودگی هوا میتونه منجر به عوارضی مانند زایمان زودرس، وزن کم نوزاد هنگام تولد و افزایش احتمال سقط جنین بشه و همچنین میتونه تشدید بیماری‌های تنفسی رو در زنان باردار بیشتر بکنه. زنان باردار ممکنه با مشکلاتی مثل تنگی نفس، سرفه‌های مداوم و تشدید آسم مواجه بشن که خب همه اینها روی اون فرزندشون، روی بچه‌ای که در بطن وجودشون هستش میتونه اثر بسیار شدیدی داشته باشه. همچنین بر روی کودکان آسیب به سیستم تنفسیشون میتونه خیلی خطرناک باشه. کودکان به دلیل رشد ناتمام ریه ها و سیستم ایمنیشون ضعیفتر هستند و بیشتر در معرض بیماری های تنفسی مثل آسم، برونشیت و عفونت‌های ریوی قرار میگیرن و در نتیجه میتونن آسیب پذیرتر باشن. همچنین در دوره‌های افزایش ریزگردها ما می‌بینیم که بسیاری از مراجعه کنندگان به بخش‌های درمانی بیمارستان‌ها، به بخش‌های در حقیقت امرجنسی و اضطراری بیمارستان‌ها بچه‌هایی هستن، کودکانی هستن که با علائم تنفسی به بیمارستان برده میشن و این میتونه اثرات خب کوتاه مدت که مسلماً داره بر اونها، ولی بلند مدت هم میتونه باعث ناراحتی‌های مانند آسم و این مسائل در آینده براشون بشه. آیا ماسک هایی که در بازار هست اگه استفاده بشه میتونه جلوی این حالا عوارض رو بگیره؟ خب ببینید ماسک هایی که ما در دوران در حقیقت کرونا کووید بهش عادت کرده بودیم و این ماسک ها رو استفاده می کردیم خب الان بسیار در دسترس همه هست، ولی همه ماسک ها مؤثر نمیتونه باشه در این مورد ریزگردها. مثلا مثال میزنم خدمتتون، ماسک های جراحی معمولی که الان در دوره پاندمی کووید هم ازش استفاده میکردیم، ماسک های آبی رنگ پزشکی در حقیقت هستش، اینها میتونه از پخش قطرات تنفسی در بیماری‌های مختلف مثل کووید یا سرماخوردگی یا ذات‌الریه اینجور چیزها جلوگیری بکنه، ولی در مورد ریزگردها نمیتونه خیلی مؤثر باشه چون فیلتراسیون کافی نداره و در نتیجه لبه هاشون هم خوب به روی صورت نمیچسبه. ماسک های پارچه‌ای خانگی اصلاً به هیچ نحو مؤثر نیستن و بیشتر حالت جنبه روانی یا اجتماعی میتونه داشته باشه. مثلا میبینید شخصی در خیابون داره راه میره در حینی که طوفان ریزگرد هست و یه پارچه‌ای رو فقط به روی صورتش بسته، این اصلاً کفایت این کار رو نمیکنه. ولی ماسک های فیلتردار مانند ماسک هایی که بهش مثلا
N95 میگن یا FFP2 FFP3 اینها رو که استفاده میکنن، اینها بهترین گزینه ها میتونن باشن. طراحی شدن اینها برای فیلتر کردن ذرات معلق ریز، ذراتی که 2.5 میکرون قطرشون هست که توی ریزگردها بسیار فراوون هستن و اینها اگر درست و محکم روی صورت قرار بگیرن میتونن تا 95% از ذرات رو فیلتر بکنن. بایستی ماسک حتما اندازه صورت باشه و فیت باشه برای روی صورت، وگرنه از لبه های ماسک هوا نشت میکنه و در نتیجه اثرش کمتر میشه. برای بچه ها هم در حال حاضر ماسک های مخصوص N95 وجود داره، برای اینکه ماسک های بزرگتر به صورت بچه ها نمیچسبه درست و این رو میشه که خریداری کرد و به خصوص برای بچه ها به نظر من در مدارس بایستی این ماسک ها استفاده بشه، پخش بشه و ازش استفاده بکنه. پس جناب آقای بقای یزدی یعنی باید از ماسک های مخصوص استفاده بشه و این ماسک هایی که ما در خونه تهیه میکنیم به هیچ وجه نمیتونه چاره ساز باشه. درود در شما و سپاس از اینکه امشب همراه ما بودید. جناب آقای نامدار بقای یزدی، استاد دانشگاه. سپاس. این راهکارهای فردی بود، قطعا راهکارهایی هم هست باید حکومت دنبال بکنه، اون هم در بخش دیگری که در منطقه هست دوستان مفصل در موردش صحبت خواهند کرد. رسیدیم به بخش محبوب میز خبر، بخش گزارشگر و گزارش‌های ارسالی شما به من و تو که با تجمع کارکنان شرکت بهره برداری متروی تهران آغاز می‌کنیم و کارکنان که رفتن در مقابل شهرداری پایتخت تجمع کردند به دلیل اعتراض به وضعیت معیشتیشون. البته فقط کارکنان مترو نبودن که به خاطر وضعیت معیشتیشون تجمع کردن. در پارس جنوبی و در پالایشگاه 12 این منطقه کارگران این مجموعه اعتصاب کردن، امروز دست از کار کشیدن به خاطر تأخیر در پرداخت مطالبات و سنواتشون که از قبل به طلبکار بودن، اون هم از پیمانکاری که دیگه در این پروژه ها نیست. شما یه احترام قائل بود، طرف سرپرستمونه، آقا پولش به جهنم اصلا میاد میره. مثلا واقعا این سرپرستی که با من همچه حرفی بزنه میرن دستشویی میاد. بله، دیدیم که این کارگران هم اونجا اعتصاب کردن. در تهران و در بازار تهران هم کسبه بخشی از بازار امروز اعتصاب داشتن و دلیل اعتصابشون هم انتصاب یک متولی جدید از سوی اداره اوقاف بوده. اینا معتقدن که بدون اینکه بخواد با این کسبه مشورتی بشه این انتصاب صورت گرفته و این میتونه در روند کاری این کسبه ایجاد مشکل بکنه. اعتراض به متولی همینجوری داره بسته میشه مغازه. همینجوری این پله داره بسته میشه، یکی متولی اومده تولیت رو از اوقاف گرفته و دونه داره مغازه های بازار رو خلیعت میگیره. قاسبا بودن که اول انقلاب کمک کرد وضعیتشون رو نگاه کنید. بله، اینم از بازار تهران بود که اعتصاب کردن. یک شنبه ها رو باید بگیم یک شنبه های اعتراضی و اعتصابی، چون تقریبا یک شنبه ای نیست که ما اعتصاب و اعتراضی نداشته باشیم. ولی خب اعتصاباییه که پاسخی هم براشون نیست، برای اینکه خیلی تک تکن، یعنی
انقدر از هم جداان که انقدری صدا ندارن که بخواد کسی رو در حکومت پاسخگو بکنه. اما یه ویدیو به گزارشگر من رسیده از دانشگاه فنی مهندسی دانشگاه آزاد تهران مرکز که نشون میده که حراست این دانشگاه از ورود دانشجویان دختر ممانعت به عمل میاره، اون هم دخترانی که لباسهای پوشیده‌ای دارن. بریم هم ببینیم. بریم اون ته که اگه بخواست تو نوشیم نمیست ما نوشتیم همه کسی بدبخ شدیم تنه داره سفی داخل نیاد، سفی همونجا برگرد جلویش هم همینطور، سفی داخل نیاد، جفتتون برگرد یا برگرد. چی کار کنیم؟ ما امروز کار داریم. ولی من کار فارغ التحصیلی ما اسممون رو بنویسیم. نوشتن نیستی عزیزم، مشخصات بده. چون ما امروز کار داریم، اومدیم من کار فارغ التحصیلی. من ببینم. بفرمایید. عزیزم مشخصات بدم ببینم. خاطر ما بدم. الو ببخشید. جان سنگ جان. اونی که اومد دانشگاه همونجوری که اونیفرم می‌پوشه اومد اونیفرم اداری بپوشید. زیر زانو. عزیزم زیر زانو برو زیر زانو. کجا واتساپ فرستادی؟ یعنی چی آخه؟ زشته به خدا، خیلی زشته. اسممون بنویسید ما. نه نوشتن 254 287. ما 4 سال توی واتساپ فرستادیم، یه بارم اسم ما رو ننوشتید شما. باشه. دیگه الان واقعا داریم میریم اصلا. داریم میریم دیگه. آخه نمیتونی بچه. اصلا نمیتونی. خب الان چی کار کنیم؟ به خدا ما کار داریم. شما کلاس پنجره گرفتی؟ میدونم ولی ما برگردی خونه عزیزم، برگردی تمام. ما به ارباب رجوع رو راه نداره. الان همه داخلی ما رو جلوی دریا رو میبینن. مگر یه کسی فرار کرده باشه. من برو سوزن ببند. سوزن بخر جلو مانتوت بزن بیا. بابا من بس چرا اون روز اومدم هیچ با داخل خب مگه میگفتید من نمیومدم دیگه. الان میدونستم مگه میشه آخه. من اون روز اومدم. خب عزیزم برو بیرون. الان که دیدی برو انجام بده بیا. فکر کن دیروز. عزیزم برو بیرون انجام بده بیا. سوزن بخر مانتوتو درست کن بیا. به سلامت. یعنی چه مسخره ما کردی؟ من جلوش همیشه میشه من شما یه حرفی نزدم. واقعا تأسف برانگیزه، واقعا باید تأسف خورد به حال دانشگاهی که باید محل امنی باشه که برای دانشجو بدون استرس بره درس بخونه، تحصیل کنه، تا در آینده بتونه از همون درسی که داره اونجا میخونه هم برای کشور هم برای زندگی خودش استفاده کنه. دیدیم واقعا هم لباسایی که پوشیده بودن لباس‌های نابهنجار خارج از عرفی هم نبود. یعنی اصلا من به شهرش کاری ندارم، خارج از عرف نبود، لباسایی بود که خیلی پوشیده بود. بعد مقنعه سرشون بود، بلوز شلوار زشت. ولی میگفتن که یه دستورالعملی ما از 2 هفته قبل از عید صادر کردیم که نباید فلان بپوشید، نباید اله بپوشید، نباید بره بپوشید. در صورتی که هیچ کدوم از دانشگاهایی نمیدونم دنیا، شاید یه سری از دانشگاه‌های به خصوصی باشن که لباس‌های به خصوصی رو هم مد نظرشون باشه برای پوشش یا چه چارچوب پوششی داشته باشن، اما دیگه انقدر هم سختگیری مته به خشخاش گذاشتن و بازی کردن با روان دانشجویی که باید در آرامش بتونه کارش رو انجام بده هم واقعا تأسف برانگیزه. امیدوارم که این مسائل یه روزی در مملکت ما یه روز خیلی زود حل بشه تا دیگه انقدر مشکل نباشه. گزارش بعدی ما در مورد گرونیه، موضوعی که تقریبا میشه گفت هر روز یک بخش بزرگی از گزارش‌های ارسالی شما به من و تو رو به خودش اختصاص میده. یه دونه از همین گزارش‌هایی که شما برای ما فرستادین رو انتخاب کردیم که با هم می‌بینیم. سلام به شبکه خوب من و تو. 2 کیلو سیب با 6-7 تا تخم مرغ شده 150,000 تومان. خواهش میکنم پخش کنید تا اینو مسئولین کشور، دولت، رئیس جمهور، حتی خود خامنه‌ای ببینه. چرا مردم رو دعوت میکنی به فقر و گشنگی؟ من خودتون تو زندگی های لاکچری آنچنانی زندگی میکنی، تو مال و اموال ملت ایران رو به یغما میبری، تو بچه هاتون و نوه هاتون تو کشورهای اروپایی جولون میدن.
بعد به ما وعده بهشت و قیامت و آخرت خوب میدید. لعنت خدا به روح اجدادتون بیاد که پدر مردم ایران در آوردید. خواهش میکنم پخش کنید، خدا کنه جنگ بشه. آقای ترامپ، آقای نتانیاهو، تو رو با اون پیغمبراتون قسمتون میدم، موسی و عیسی بزنید لااقل اگه ما تو ایران زندگی نداریم زندگی به اینا هم حروم کنید. 31/404. بله، واقعا باید به کجا برسه یک نفر که دعا کنه که جنگ در سرزمینش شکل بگیره و چون که بزنن همه چیز دیگر رو هم نابود کنن. یعنی جنگی ببین که چقدر فشار به اون آدم باید. جنگی که پدر مادر نمیشناسه و تهش چی میشه. ما تو گزارش بعدی میبینیم کالابرگ دادن به یک خانواده شهید. بریم حجم اصلا کالابرگی که در اختیار این خانواده گذاشتن رو ببینیم. یکی از خانواده های شهدای جنگ ایران و عراق. سلام و عرض ادب. گزارش رو میگیرم برای شبکه مردمی من و تو. این اجناس کالابرگ پدر شهیدیه که با یک مستمری بازنشستگی داره زندگی میکنه و هیچ نقشی هم تو برپای این انقلاب نداشته که بعد از 45 سال دزدی و چپاول آوردن سر سفرش. ننگ بر شما. واقعا اصلا زخمی کرده بودن خودشون، خسته کرده بودن با این کالابرگی که داده بودن به این خانواده. و در کنار همه این گرونی ها و این مشکلات اقتصادی، بازارها هم کساد هست، به خصوص بازار کارهای بزرگتر، مثلا کارهای ساختمونی. الان مثلا میتونیم بریم در گزارش بعدی ببینیم در کرمانشاه بازار آهن دیزل آباد. گزارشگر عزیز ما خودش توضیح کامل رو میده روی ویدیو. با سلام خدمت شبکه من و تو. اینم از وضع بازار. ببینید چه خلوت شده بازار آهن کرمانشاه دیزل آباد. آخر یکی دست نکرده. تا آخری همه گاراژ ها رو میبینی پر توی مغازه‌شان جنسه. با این وضعیت دلال یکی توی خیابان دست نمیکنه. اینم میفرستم برای شبکه من و تو. یکی از صنایعی که خب خیلی شغل‌های دیگر هم با خودش درگیر میکنه صنعت ساختمان‌سازی. یکی از مشاغلی که باش در ارتباط خیلی عجین هم هست همین صنعت فروش آهن یا بازار آهن که دیدیم که کساد مطلق بود. یه گزارش دیگه به دست ما رسیده از سقوط یک هواپیمای آموزشی. این هواپیما در قزوین در زمین‌های کشاورزی سقوط کرده و خوشبختانه کسی از خلبان و کمک خلبان هر دو زنده هستن، کسی نمرده، اما خب هر دو مصدوم شدن. کیفیت گزارش، کیفیت ویدیوش خیلی به کیفیت بالایی نیست، اما خب دیدم که باید بذاریم در این بخش و خالی از لطف نیست دیدنش. با هم ببینیم. بله، برای هم خلبان و هم کمک خلبان آرزوی سلامتی میکنیم و امیدواریم که انقدر مسئولیتشون جدی نباشه. یه ویدیو دیگه به دست ما رسیده امروز در گزارشگر از نشست زمین در تهران. بریم ویدیو رو ببینیم بعد برمیگردیم صحبت میکنیم. خیابون دهن باز کردی با سیگار هم سرتش با بنزینش فرونشست در ایران روز به روز داره وضعیتش بدتر میشه. تقریبا استانی نیست که درگیر فرونشست نشده باشه، اما خب اصفهان، فارس، تهران و استانهای مرکزی به خصوص فرونشستشون قابل ملاحظه است و قابل تأمل. اگر که حالا کاری براش نکنن شاید مثلا تا 10-15 سال آینده دیگه اصلا سکونت هم در این استانها
باید به فراموشی سپرده بشه. و گزارشگر آخر ما شهروند تحلیلگری است که درباره گفتگوهای تهران و واشنگتن برامون صحبت کرده و معتقده جز خود ما برای ما کسی نمیتونه کاری بکنه. درود به مردم شریف ایران. جلسه دوم مذاکره هم انجام شد و تا حدودی فهمیدیم که سرنگونی جمهوری اسلامی خیلی در اولویت آقای ترامپ نیست. آقای نتانیاهو هم دیروز یک پیام دادن که جمهوری اسلامی نباید انرژی هسته‌ای داشته باشه. یعنی اگر جمهوری اسلامی انرژی هسته‌ای نداشته باشه و خطری برای اسرائیل نداشته باشه، خیلی به فکر سرنگونی جمهوری اسلامی نیستن. کشورهای منطقه هم که از بودن جمهوری اسلامی دارن نفت میبرن. همینطور که میبینید هدف ما با کشورهای دیگه فرق داره. هدف ما سرنگونی جمهوری اسلامیه، ولی هدف اونا کنار اومدن با جمهوری اسلامیه. پس بیاین خودمون مشکلمون رو حل کنیم. تنها دشمن ما جمهوری اسلامیه و تنها دشمن جمهوری اسلامی هم مردم ایرانن. با امید سرنگونی. تشکر از گزارشگر من و تو. بله، همونطور که این شهروند تحلیلگر ما گفت، ما خودمون تنها امید خودمون هستیم. امید خلیلی عزیزم جاش خالیه. امیدم همیشه میگه دست همدیگه رو ول نکنین، چون کسی غیر از همدیگه نداریم. ما در میز خبر، من به همراه مدیا مصور از حضور شما مرخص میشیم. اینجا با شما خداحافظی میکنیم. در سوی دیگر استودیو رفقا هستن و با من انتخاب در خدمت شما خواهم بود. بله، خیلی خوش برگشتی. خوش آمدید. من نمیدونم چرا همیشه با این مبلا مشکل دارم واقعا. مبل مشکل داره. ما مشکل نداریم. منم دارم. هی میرم عقب، هی لیز میخورم توش. باز من همیشه میگم تو تنها کسی هستی که خیلی راحت روی این مبل میشینی. خاطر که چاره دیگه نداره. اون نگاه دور تا دورش الان مثلا بعد تازه اینجا هم نشستم فرون، چون میرم بیرون خودم میبینم یه چیزی سیب زمینی، چی میگن چیچی پوتیتو میگن اینجا به آدمایی که خیلی شلو ولن. آها، نمیدونستم. باز خوبه، من باید 3 تا مثلا بالش بذارم پشتم پام برسه فقط به زمین. ولی بچه‌ها بخوایم بریم سراغ بحث برنامه، داشتن در رابطه با ریزگردا توی میز خبر صحبت می‌کردن و خوبه که ما به یه سری مسائل اینجا بیایم اشاره بکنیم. بفرمایید. ببین، یه اتفاقی که افتاده، خب به حال این خیلی قضیه به نظر من ناراحت کننده ایه که هنوز بعد از این همه سال نشده کاری براش انجام بدن، یا اگر سعیم کردن واقعا من فکر میکنم با بی‌لیاقتی و با اینکه خیلی بی‌کفایتی غیر مسئولانه حرکت زدن براش. این به هر حال موضوعی بوده که در سالیان گذشته بدون شک در کشور ما بوده، وجود داشته، ولی اینکه هر روز و هر سال ما مثل آب شده، مثل گاز شده، مثل برق شده. هم میگن کم بوده، میگن نمیچی. اینم الان دارم میگن آقا نمیتونیم دیگه جبرانش بکنیم، یعنی میگن یه کاری یکم سخت شده براشون که بخوان اینو مثلا درستش بکنن. من خودم خانواده‌ام مثلا خب در جنوب زندگی میکنن و اونها هم دقیقاً همین صحبت میکردن که اتفاقی که افتاده اونها هم براشون انقدر سخت شده که نمیتونن حتی در خیابون برن الان و تنفس و به قول معروف کارهای روزمرهشون اصلا تنفس کردن براشون سخت شده. و خب آدم با خودش میگه که خب تا کی تو میتونی تو خونه بشینی؟ مگه تو به حال شهر میخوای بری یه کاری انجام بدی و این وارد خونت هم میشه ناخواسته. چرا واقعا تو بعد از این همه سال هنوز که هنوزه ما درگیر یک موضوعی هستیم؟ بدون شک در کشور کل خلیج فارس هم داره اتفاق میفته، ولی خب حتما راهکارهایی وجود داره. در گذشته ایران راهکارهایی داشته واسه این کارا. حالا میخوام بهتون بعداً یه ویدیو هم نشون بدم. آره، اولا بگم که ما متخصص نیستیم اصلا و نیستیم، ما به عنوان یک شهروند ما داریم صحبت می‌کنیم. سرچایی که کردیم و مسلماً کسایی که محیط زیست کار می‌کنن بهتر از ما میدونن. بله. من داشتم یه مطلبی رو می‌خوندم، اینم این که یکی از عواملی که در سالهای اخیر این ریزگردا خیلی بیشتر شده خشک شدن تالاب هاست. دقیقاً. من یادمه توی سمتنو ما یه بار در این باره صحبت کردیم که الان از تالاب هایی که توی ایران مونده فقط تعداد انگشت شماری از اون تعدادی که هست مونده و این باعث میشه که خب ریزگردا و گرد و غبار در هوا زیاد بشه. بله. و مالچ پاشی در واقع باید آخرین گزینه دولت ها باشه که بخوان برای جلوگیری ازش اقدام کنن. بله، ولی هست یه چیزی که
خیلی تاثیرگذاره. آره تاثیرگذار هست، ولی خب نباید که آدم بره جامپ کنه آخرین گزینه‌ای که هست. ببین بحث اینجاست که ببینید الان من دارم میخوام ببین اول که خب این بحث ریزگردها و دلایل متفاوتی داره. یکیش همین چیزی هستش که تو گفتی، یکیش از بین رفتن پوشش گیاهی هستش که باعث میشه یکی دیگه از چیزاش این سدهاست. سدهایی که میسازن دقیقاً باعث میشه این قابل پیشگیریه. یعنی اگر همون میخوام بگم که با مدیریت میتونستن مدیریت بحران با مدیریت دقیقاً میتونستن این مشکل رو حداقل تا یه حدی کنترل بکنن. و حالا برگردیم به بحث مالچ پاشی. همونطور که گفتی امیرعلی یه ویدیو هم داره که من ویدیویی دارم که این نشون میده که دکتر جزیره‌ای معاون وزارت کشاورزی بودن در اون زمان، معاون منابع، یه لحظه من فقط درست اسمش میگم، معاون وزارت منابع طبیعی بودن در زمان قبل از انقلاب اسلامی 57 و ایشون صحبتی دارن خیلی من یعنی خودم بسیار لذت بردم از صحبت‌های ایشون که دوست دارم شما هم بشینید تماشاش کنید این چند دقیقه رو، بعد برگردیم و دربارش بتونیم یک صحبت کوتاهی داشته باشیم. خیلی هم خوب میشه که شما که در کامیونیتی مناطق هستین در یوتیوب بتونید نظرتون درباره این ویدیو به ما بگید و من بتونم اونا رو بخونم. گوش کنید به این چند دقیقه صحبت دکتر جزیره‌ای و بعد برمیگردیم و درباره ایشون یک مقدار بیشتر توضیح خواهیم داد. ابتدا میپردازم به قسمت تثبیت شنهای روان که همونطوری که فرمودید تهاجم این شنها در اثر وزش بادهای شدید موجب می شود که مزارع، اماکن روستایی، جاده‌ها، فرودگاه‌ها، قنوات، انهار و غیره در این شن ممتلی و پر بشه و گاهی اوقات دیده شده است که بسیاری از مساکن روستایی و مزارع اصلا در زیر توده عظیمی از شن مدفون شدند. اولین اقدامات در سال 1345 به صورت آزمایشی در ایران به عمل آمد و این اقدامات به مرور توسعه پیدا کرد. الان هم این کارها رو ما ادامه میدیم. روش کاری که ما اعمال میکنیم به دو صورت هست. یکی روش بیولوژیک هست، یعنی با کاشت نباتات از انواع مختلف، نباتات علفی و نباتات خشبی یعنی چوبی، اینها را تثبیت میکنیم که تکنیک خاصی اعمال میشه. یکی دیگر هست که روش شیمیایی است و اون به وسیله یه ماده شیمیایی به نام مالچ نفتی که ابتکار شرکت ملی نفت ایران هست و این در ایران اکتشاف شده، با استفاده از این مالچ تثبیت میکنیم. البته در زمین‌هایی هم که به وسیله مالچ‌های نفتی تثبیت میشن، چه پیش از پاشیدن مالچ و چه بعد از پاشیدن مالچ، ما نباتاتی را هم میکاریم تا اینکه اگر پس از مدتی، پس از چند سالی اثرات مالچ زائل بشه، خود همون نباتات به منزله حائلی این خاک رو حفظ بکنن. لازم به تذکر هست که ایران از جمله معدود کشورهایی هست که در این زمینه پیشرفت‌های خیلی قابل ملاحظه‌ای کرده و غالباً دست استمداد به سمت ما دراز میشه و حتی گاهی برای تبادل نظر هم از کشورهایی مثل اتحاد جماهیر شوروی به ما مراجعه میشه. ما الان در کشور ابوظبی طبق قراردادی که با اون کشور داریم مشغول تثبیت ریگ‌های روان هستیم، البته به صورت یک طرح پیشاهنگ که مقادیر زیادی کار ما در اونجا پیشرفت کرده و مابقی هم احتمال می رود که تا پایان سال جاری خاتمه پیدا بکنه. در داخلی کشور به سیستم مالچ‌پاشی نفتی ما در حدود 60,000 هکتار تا حالا در جاهایی که خطر تهاجم شن قابل رفع نبود به وسیله طریقه بیولوژیک، در جاهای خیلی حساس و بحرانی اقدام به این کار کردیم. اما اون طریقه‌ای که مالچ نفتی ازش استفاده نمیشه و فقط با پاشیدن بذر و کاشت نهال یعنی طریق بیولوژیک ما شنها را حفظ میکنیم و مجموعه این عملیات اصطلاحاً به بیابان زدایی یا کبیر زدایی معروف هست
اون هم در مقیاس خیلی وسیع در ایران انجام گرفته. بله ببینید بحث اصلا ولی حرفایشون فوق‌العاده است در اون سال. مال مثلا چند سال پیش این قضیه. بله. و اینکه چه جوری سعی می‌کردن که حالا به هر روشی بحران رو مدیریت بکنن، حتی بحران به خاطر اینکه الان میدونیم خیلی از این ریزگردا داره از کشورهای همسایه مثلا عراق یا عربستان میاد. بله و حرف ایشون هم اینه. اول من میگم دکتر جزیره ایشون چهره ماندگار سال 84 بودن. ایشون متولد بندر انزلیه و یکی از افراد شناخته شده‌ای بوده در به قول معروف تخصصی که در محیط زیست، جنگل و کشاورزی و امور منابع طبیعی داشته و ایشون ببین حضور همچین افرادی در کشور چقدر تاثیرگذار بوده. و ایشون اون زمان داره میگه ما جزو معدود کشورهای دنیا هستیم که تونستیم با صنایع پتروشیمی خودمون، با نفت خودمون ماده‌ای رو درست بکنیم، مالچا رو درست بکنیم و ما بتونیم در کنار اون جلوگیری بکنیم، علاوه که جلوگیری میکنیم از ریزگردها، بتونیم یه سری گیاه اینا هم بسازیم که در آینده وقتی اینا از بین رفتن اون گیاها بتونه جلو بگیره. اصلا همین تاثیر مخرب مالچ رو بتونه از بین ببره. حالا خوبه که یه توضیح همونطوری که شیدا هم گفت بدیم درباره مالچ که خب به خاطر اینکه یک فراورده نفتی هستش امکان داره که اگه ازش زیاد استفاده بشه به خاطر اینکه سطح خاک رو میپوشونه میتونه پوشش گیاهی رو اول از بین ببره، دقیقاً اکوسیستم اون منطقه رو تحت تاثیر قرار بده و به خاطر اینکه رنگش تیره هستش دمای سطح خاک رو بالا ببره که باز هم به حیوانات و گیاهانی که اونجا هستن آسیب میرسونه و همونطور که شیدا گفت باید راهکار آخر باشه. اما دقیقاً ولی اون زمان ببین ایران جزو کشورهایی بوده. بگو شما. دارم میخوام همین برسم که اون زمان این بحث این که به فکر حل همچین بحرانی بودن خیلی ارزشمنده و خب شاید در امروز مالچ آپشن درست و ویژه‌ای نباشه، اما اینکه هیچ روش دیگه یا مسئولین جمهوری اسلامی برای مقابله با این مشکلی که داره جون شهرونده رو به خطر میندازه نداره واقعا اسفناکه. ببین یه موضوع دیگه که ایشون تو حرفاشون دارن میگن ما جز تنها کشوری هستیم که شوروی و اماراتی ها دارن از ما میان اینو میخرن و دارن تکنولوژی که ما درست کردیم دارن میگیرن که برن در کشور خودشون و این خیلی جای تاسف داره که بعد از این همه سال ما رسیدیم به جایی که الان کمک باید بخوایم شاید از جاهای دیگه. ببین مالچ شاید همون موقع صورت مسئله رو پاک بکنه و جلوی ریزگردها رو تا حدودی بگیره، ولی همین هم وقتی که باد و طوفان بشه و مالچ ها وارد ریه های انسان ها بشن خودش هم خودش میتونه اون ضرر و زیاد گرد و غبار رو چند و به خاطر اینکه مالچ قضیهش مال نفت و این چیزاست، مشتقات نفتی هستش، تجزیه ناپذیره و خودش اون مالچ عالی دقیقاً مالچی هستش که از چوب و براده چوب و نمیدونم اونم سنگریزه ولی اون بیشتر ولی اون بیشتر چیز الان شوکا بهمون خیلی افتخار میکنه. اونو بیشتر برای کشاورزی استفاده می‌کنه. حالا بچه‌ها فکر کنم که یه دو سه تا کامنت هم فقط بعد بخوام قبل که موضوع رو بسازیم. افشین داره میگه که اون زمان کاشت گیاه هست، کاشت گیاه هم میگفتن و چقدر عالی بوده که ما به اونها فکر می‌کردیم و ایشون البته داره میگه که اینقدر تو حرف هم نپرید، اعصابمون به هم ریخته. منظورش تو امیرعلی، منظورش تو من واقعا هر کی اینجا میشینه این اتفاق براش میفته. شوخی کردم. تو خیلی ضعیفه، هزار تحمل بریم بالا. بابا شما با دوستاتون تو حرف هم نمیبرید. اینجا بچه‌ها نپرید. یک چیزی که سحر اینجا نوشته که به خاطر همینه که اروپا اصلا ازشون دارن میگن به خاطر همینه که اروپا، آمریکا، کشور عربی، چین و روسیه و ترکیه از بازگشت پادشاهی نگرانن، چون داریم ما براشون یه بار دیگه ایران شاخ میشه. خب میگم و یکی دیگه رضا نوشته که مهم این بود که به فکر مردم و وطن بودن. اینا حتی همون مالش رو هم نمیتونن بریزن رو شن و خاک. واقعا ممنونم از همتون که دارید اینجا کامنت مینویسید، پیاماتون رو میایید با همدیگه به اشتراک میذارید. یکی از خوبی‌های کامیونیتی من و تو همینه که شما وقتی که ممبر باشید میتونید بیاید اینجا با همدیگه داد و به قول معروف اطلاعاتتون رو رد و بدل کنید و این کامیونیتی رو هی بزرگتر کنید. خیلی خوبه که ما داریم یک گروه خیلی بزرگ چند هزار نفری رو اینجا درست میکنیم و من یکی از آرزوهام اینه که بتونیم یک روزی ما مثل یک استادیوم 100,000 نفری حتی بیشتر همچین چیزی رو داشته باشیم. به عنوان یک کامیونیتی خیلی بزرگ، چون خودش ارزشمنده و بعد میتونیم 100,000 نفر با هم دیگه هم فکر کنیم.
خب بچه‌ها حالا مالشو بذاریم کنار، بریم سراغ تاپیک مورد علاقه کی؟ امیرعلی. نه مورد علاقه شما صحبتشو داشتین امروز می‌کردین. تو مگه آخه زن داری که نگران مهریه؟ ولی شما داشتین صحبتشو می‌کردین، من هم گفتم بذار بحثشو بیام باهاتون جلو که ببینم به این نتیجه برسیم یا نرسیم. بچه من نظرمو خواهم گفتیم. الان من نظرتو درست میکنم. شیدا جان قضیه چیه؟ ببین دیکتاتوره. من دیکتاتورم. من دیکتاتورم. میخوای چی بگی؟ اینجا الان فرمون دست منه، دیکتاتورم منم. چی میخوای بگی؟ خب بچه‌ها بریم سر اصل مطلب. دبیر کمیسیون قضایی حقوقی مجلس خب ما اینا خواهم تو مایک صحبت کنیم. گفته که سطح مهریه از 110 تا شده 14 تا و اینا. همینم اومدیم چیکار کردیم؟ اینم اومدیم که با مجازات زندان رو براشون برداشتیم و براشون پابند الکترونیکی میزنیم و از این حرفا. من هرچی گشتم که حالا این اوکی منم دوست ندارم هیچ کسی به خاطر همچین چیزی بره زندان. حق هیچ کسی نیست بره زندان. ولی خب از اون طرف نگاه کردم ببینم توی قرارداد ازدواجی که سراسر حقوق‌های زنان پایمال شده خب در قبال این که اومدن دو تا دیگه‌ش هم کم کردن مهریه رو فلان اینا، در اون قبال چی به زنان دادن؟ وایسا حالا یه چیز دیگه که شما هم خیلی ببخشید من قبلی که بپرم تو حرفتون، خیلی خوب میشه که شما هم بتونید تو بحث ما شرکت کنید. لطفاً کامنت بنویسید، من کامنتاتون رو میخونم. ما قبلا هم سوال کرده بودیم اون کامنت هم قراره چند تاشو بخونم. آره نوشته که در صورت پذیرش یا آغاز پرداخت اقساط مهریه حق حبس ساقط میشود و زوجه نمیتواند از این حق برای عدم تمکین استفاده کنه. دستشون دارن. یعنی اینکه اصلا ببین هیچی که نه تنها به زنان ندادن، تازه مثلا یه چیزی هم اضافه کردن که یه چیزی هم بدتر بزنن زنا رو بندازن ته چاه. نظر شما چیه آقای امیرعلی؟ نمی‌کنم. امیرعلی الان واقعا من دوست دارم بدونم نظرت چیه راجع به اینکه اگه یه لحظه فرض کن که شما یک خانم بودی در ایران زندگی می‌کردی، الان وقت ازدواجت بود، اصلا ازدواج کرده بودی، الان شوهر بد در اومده به قول اون خانومه و میخوای طلاق بگیری، میری دادگاه، هیچ حق حقوقی نداری، میگه تازه توی پرسه طلاق که هستی باید به شوهرت تمکینم بکنی. معنی تمکینم که دیگه نمیدونم چیه. بهش تمکین یعنی که مؤدبانه قابل پخش بگو. آره بذار ذره فکر کنم چجوری مثبت آقا گفتم مقابل پخش یعنی باید میدونی نه به شوهرت نمیتونی بگی تحت هر شرایطی و همه اینا هست. یه حق و حقوق نصف نیمه مهریه‌ای داری که اونم به من حق و حقوق نمیدونم، در واقع خیلی توهینه به زنان به نظر من، ولی حالا دیگه هست. من همینو میگم دیگه. ولی دیگه تنها چیزی که اهرم فشار زنان هست در جمهوری اسلامی الان همینه. اونم ما ازت گرفتیم، برو بشین ماستو بخور. ببین آخه من یه موضوعی میگم که یه شرایط زندگی وقتی میره جلو، اول منو گوش کنید. ببین بعد خندت معلومه میخوای یه چیزی بگی که من پاشم. نه خب صبر کن منم آماده که فرار کنم. نه من میخوام بگم که رفتم خیلی گیم کردم کلا. میخواستم بگم که ببین توی شرایط کشور ما اینو متوجه میشم، به هر حال یک موضوعی هستش، حالا غیر از دینیه دیگه، درست مهریه، غیر از اون که بذاریمش کنار، این دو تا فرد، خانواده ها، اینا خودشون عاقل ترین افرادی هستن که میتونن سر این موضوع به نتیجه درستری برسن قبل از این که اصلا بخواد وارد این مهریه اینا بشن. حالا خب نه اجازه بده یه لحظه بذار نه نمیذارم بفرمایید. بعد ولی میخوام بگم که من خودم میگم که اصلا ارزش یک شخص وقتی داره میاد تو زندگی تو خیلی بالاتر از اونه که تو بخوای براش یک قیمتی رو بذاری. خب این یه قیمت به نظر خب ما هم اینو قبول داریم امیرعلی. خب ببین ما اینو قبول داریم خب و میگیم که اوکی اصلا مهریه رو کلا بردارید و قوانین ازدواج رو طوری بذارید که برابری رعایت بشه. خانم بتونه مثلا حق طلاق بتونه داشته باشه، بتونه خیلی چیزایی رو که هزانت فرزندش رو بتونه بگیره و خیلی چیزایی دیگه. خب منم میخوام به همین برسم. مگه تو کشورهای مثلا اینجایی که ما داریم زندگی میکنیم وقتی مهریه نیست همه زنا بدبخت شدن؟ نه ولی ببین به هر حال همون که شما داری میگی یه سری قوانین هستش که برای کشور داره انجام میشه و خب یک حقی رو به اون دو طرف میده این وسط. خب ولی من دارم میگم که خب ما خود ایرانی ها خودمون باید به خودمون کمک کنیم. یک بار اینجا هم یه جای دیگه است که ما باید خودمون به خودمون کمک کنیم. چرا باید اینجا
چرا یک جاهای دیگه برامون اون دین و اون قوانینش مسخره است و ناراحت میشیم، یک جایی داریم ازش استفاده می‌کنیم که ببین به خاطر اینکه قانون اجرا میشه اجرا بشه. خب و وقتی این قانون علیه خانم همه جوره، وقتی که 2 نفر دارن از هم دیگه طلاق میگیرن با سلام صلوات که تو 99% قضایا طلاق نمیگیرن دیگه، دعواست بینشون، دعوا هم نمیشه. خب بیا حالا به فکر این باشیم که جفتمون مثلا میخوان بزنن همدیگه رو پاره کنن جفتشون. و اون قانون وقتی که به نفع یک طرف فقط داره رأی میده، برای اون یکی که خانومه باشه خب ولی این واسه شما با این اتفاق وقتی که شما مهریه رو حالا میگن میگن اندل مطالبه است، درسته؟ خب همین هم که میای میگی شما یک فشاری رو ناخواسته میذاری رو خانواده پسر، رو خود اون شخصیت تنها حقت استفاده میکنی. این تنها اهرام فشاریه. خب نه تنها اهرام توی اروپا زندگی نمیکنیم. امیرعلی من نمیدونم تو تا حالا چند بار تا حالا دادگاه‌های خانواده توی ایران رفتی؟ من رفتم و من رنج زنان رو دیدم و واقعا آرزو میکنم این به زودی تموم بشه. ببینید اینجا توی انگلستان شما وقتی میخواین طلاق بگیرین، ببین بالاخره زندگی خرج و مخارجی داره که هر دوی شما بعد از جدایی باید به راهتون ادامه بدین. اینجا میگن که به طرف ولی زندگی هم تموم نمیشه زن دیگه. فلان اینا، ولی اینجا قوانین طلاقش این مدلیه که شما فرقی نمیکنه زن باشی یا مرد. وقتی که درآمد سالیانه شما، مثلا یه خانومی درآمد سالیانه 60,000 پوند در ساله، شوهرش 40,000 پوند در سال، یعنی 20,000 تا پایین تره. دادگاه میاد میگه که چون خانم درآمد بالایی داره و موقع طلاق اینا چون زندگی مشترک داشتن باید وضعیت برابری داشته باشن، 50-50 هم نیست. آقای باید سهم بیشتری ببره که موقع طلاق وضعیت هر دو طرف یکسان باشه. این حالا میتونه خانومه درآمد کمتری داشته باشه، آقا درآمد بالاتری داشته باشه. یعنی شما در زمان طلاق زمانی 50-50 هست که هر دو تا در موقع طلاق یه وضعیت داشته باشه. اگه یکی بالا و پایین باشه، دادگاه اینا رو میاره کنار هم میذاره. این چی میشه؟ اینجوری میشه که خانواده ها روبروی همدیگه نمیستن، نمیدونم زن و شوهر روبروی همدیگه نمیستن، چون تو میدونی یه قوانینی هست، وکیل هست، از جفتتون داره محافظت میکنه. دقیقاً. و این اصلا ولی مهریه از مرد محافظت نمیکنه این وسط. خب مهریه داره به مرد. خب میگم همون یه چیزی هم که بود و برداشتن. قوانینو برداریم، یه قوانین، یه قرارداد ازدواج منصفانه بنابر فرهنگ و موقعیت جامعه ما داشته باشیم، این میتونه خیلی از این چیزا شما یعنی پس حرف منم متوجه میشه که این وسط اون مرد ضربه نباید بخوره اونم دیگه. خب پس خانم فقط باید ضربه رو بخوره، منظورت اینه؟ نه من همچین حرفی نزدم. خب اون حرفی که داری میزنی وقتی تایید بکنی که اوکیه که مثلا مهریه رو آوردن پایین انقدر و تمام حقوق خانم رو هم گرفتن، این موضوع اوکیه؟ یعنی که نه من نمیگم اوکی، من دارم میگم که چرا ما خودمون نیایم قبل از این که اصلا وارد مهریه اینا بشیم، به جای مهریه یک شروط ضمن عقد یه شروطی برای هم دیگه بذاریم. ولی خیلی آقایون قبول نمیکنن. خب من میگه خب اشتباه میکنی. میگم من حق طلاقو نمیدم بزنم. خب نه اشتباه میکنی، چون بعدن یک جایی اون مهریه میتونه بهت ضربه بزنه. پس از همون اول همین کامنت رو بخون. سریع هم بخون. من فقط دارم میگم که نه، فقط میگم که این وسط من اصلا مخالف این موضوع نیستم. من میگم خب چقدر خوب به حال یک سری آدم‌ها کمتر بهشون فشار میاد. این همه چی بستگی به شرایط اون دو طرف. بعدش من اصلا یه چیزی میگم، چرا آدم 50-50 همش باید فکر کنه؟ آقا 100% فکر کنید همه. هم 100% برای این شخص 100% امیرعلی توی کجا زن امیرعلی خیلی خوشبخته 100%. ببین رضا داره میگه که با قوانین مساوی باید این مساوی باشه و این فرهنگ سازی خواستگاری هم اگه جمع بشه خیلی خوبه. این به حال میگم خیلی ها اتفاقا با این موضوع خواستگاری رفتن و اینا مخالفت سنته. به نظر من به ضرر کسی این که تمام قانونی نیست، نمیدونم. مثلا اینجا خانواده میرن هم با هم دیگه آشنا میشن دیگه. حالا اسمش تو ایران خواستگاریه. یه سری خب به حال برای پابند خیلی مشکل دارن، میگن خب این پابنده نمیدونم کثیف میشه و ال میشه و اینا. به حال حمید داره میگه که وقتی که در عصر حاضر با قوانین اولیه اسلامی ما داریم ازدواج میکنیم، همین آش و همین کاسه است. منم کاملا همینو موافقم و دارم همینو منم میگم ما الان در سال 2025 هستیم، در جایی هستیم که الان هوش مصنوعی داره از همه ما جلو میزنه. پس چرا ما باید هنوز جایی که به نفعمونه بیایم از قوانین هزاران سال پیش
استفاده بکنیم و اینو چوب بکنیم برای همدیگه. من میگم خب پس خودمون بشینیم با همدیگه درست صحبت کنیم و به همدیگه کمک کنیم. اینجا هم اتفاقا خیلی ایدئالا خوبه ولی متاسفانه در واقعیت و در عمل این مدلی نیست. دقیقاً. فتانه داره میگه که باید قوانین طلاق مثل اروپا و آمریکا باشه. من خب اونقدر چون نمیدونم یکم دربارش خوندم ولی خب واقعا اطلاع نه، ولی همون چیزی که به حال میدونم شرایط به حال نصف و اینا هستش که میشه انجامش داد و خب یه سری کارها هستش که میتونیم انجامش بدیم. افشین هم داره میگه که غزل داره میگه که افشین درست گفته. مرسی آقای تهیه کننده، من این حرفو بزنم و تمامش کنیم. از تایم دیگه میتونیم کمش کنیم استاد دیگه. افشین امیرعلی خودش میبخشه. درست گفتی که برای نه دمت گرم واقعا. برای همینه که من میگم از فلسفه مهریه بدم میاد، حس میکنم یه توهین بزن. اینو غزل داره میگه، یعنی داره تایید میکنه حرف دیگه. میگه منم باور داشتم که مهریه چیز چرتیه و من کمترین میزان مثلا من 15 سال پیش 16 سال پیش توی ایران کمترین میزان مهریه رو گرفتم چون اعتقاد نداشتم، ولی بعد متوجه شدم که من هیچ اهرم فشاری ندارم. خب بچه‌ها دیگه بعد بریم این بحث به حال میشه باز بعداً هم ادامه. بله بحثیه که کلا صبح میشه در رابطه باش صحبت کرد، ولی میخوایم بریم سراغ این که ببینیم حالا اگه ما با یه نفر شوخی بکنیم یا طنز بگیم، کمدی، جوک بگیم، این تا چقدر چه حد و مرزی داره، آیا اصلا حد و مرز داره یا نه. و داستانم چرا اصلا میخوایم راجع به این صحبت بکنیم. یک خانم بازیگری به اسم ایمی لو وود که یک بازیگر بریتانیایی هستش و فکر میکنم که خیلی‌ها دیدنش توی سریال‌های مختلف، توی فیلم‌های مختلف، اگه تصویرش هم بتونیم ببینیم بینندگانمون بدونن که راجع به کی داریم صحبت. سریالی که ایشون بازی کرد سری سکس ادویکیشن هستش، وایت لوتوس رو بازی میکنه. به خاطر وایت لوتوس بود که خیلی سر زبون ها افتاد یه بار دیگه. دقیقاً که من خودم هم خیلی خوشم میاد ازش، خیلی هم خوب بازی میکنه. دقیقاً خیلی هم زیبا هستش. حالا اتفاقی که افتاده یه برنامه هست به اسم SNL Saturday Night Live که خب یه برنامه کمدی هستش و میاد مثلا اسکچ های مختلف میسازه، خیلی هم معروف هستش. حالا این برنامه آمریکاست دیگه، برنامه آمریکا هستش که شنبه ها پخش میشه و اومدن یه اسکچی درست کردن و این خانم رو توش یعنی یه کسی نقش این خانم رو بازی کرده، همونطور که الان تصویرشون رو می‌بینید کردن سریال وایت لوتوس رو و یه تیکه از اون صحنه رو درست کردن که انگار دقیقاً. ولی اتفاقی که افتاده این خانومی که نقش ایمی رو بازی کرده خب براش دندون مصنوعی گذاشتن و این حالت دندون‌های ایمی رو یه حالت یه جورایی تمسخر کردن و یه جورایی آره دیگه زیاده روی کردن و خانوم بهش برخورده و گفته که خب این کاری که کردین این تقلید بیرحمانه و بیمزه‌ای بوده و اینکه تمرکز روی دندون غیر ضروری بوده و این کارتون کلا توهین بوده به من. خیلی از بازیگرا و هنرمندای دیگه هم اومدن طرفداری کردن ازش و این کلا این بحث پیش اومده که حد و مرز طنز و کمدی کجاست؟ آیا میشه با هر چیزی شوخی کرد یا نه؟ و من الان میخوام از شما بپرسم نظر شما در این رابطه چیه؟ بفرمایید. ببین به نظر من تا یک جایی شاید نیاز باشه که رعایت بشه. خب مثلا اون جای کجاست؟ همون خب اونو باید ببینید تا خیلی سخته به خاطر اینکه یک لحظه‌ای شاید مثلا من خودم رو مثال میزنم، من تا یک زمانی اصلا ناراحت نمیشم کسی به من میگفت چاق توپل اینا، مثلا منم گفتم هستم واقعا، ولی بعد از یه مدت خیلی گذشت ها سالیان گذشت ها بعد یه مدت یهو یک جایی اینم یه اتفاقی چیزی افتاد و یهو بهم برنخورد تاثیر گذاشت تو ذهنم تاثیر گذاشتین و این یک مقداری رو تأثیری گذاشت که مجبور شدم به یه واکنشی بدم. واکنشی ولی در حدی که جوابشو دادم. خب من کسی بودم که میگفتم میخندم رد میشدم از موضوع، ولی یه چیزی شد که مثلا گفتم خب که چرا؟ خب به حال من که خودم میدونم این موضوع رو. حالا درسته یک جایی آدم تا یک جایی میگه میخنده ایناست،
ولی میگم با یه حدی فکر می‌کنی شاید یه حد و مرزی باید وجود داشته باشه میگم براش. کی تعیین باید بکنه؟ مثلا جامعه تعیین ما خود می‌کنه، آدم هاست اون شخص اخلاقیه خیلی چیز. به نظرت چیه؟ من به نظرم ظاهر آدم‌ها رو نباید زیاد روش تمرکز کرد، چون واقعا همونجور که امیرعلی میگفت خیلی ها به خاطر اینکه ما وقتی مثلا یکی دندونش اونجوریه، مثلا من خودم برای سالهای سال به خاطر قد بلندم و لاغر بودم، خیلی لاغر بودم، همیشه مسخرم میکردن، طرز راه رفتنم اینا. خب مسلما اگه یه زمانی یکی بخواد اینو به عنوان حتی جوک به من بگه، من چون به واسطه این آزار زیاد دیده بودم میتونه ناراحتم میکنه، یعنی آسیب چی میگن حس بولی شدن بهم دست میده. و من فکر کنم اون کسی که طنز میسازه خب نباید بیاد بگه که چون آزادی بیان هست، خب درسته که آزادی بیان هست، ولی تو میتونی بگی بشین، بفرما، بتمرگ، کدومش رو انتخاب میکنی در واقع و تا چه حدی میخوای از این آزادی بیانت برای ارزش رو داره برای آزار دیگران استفاده بکنی یا نه؟ ببین بحث اینه که آزادی بیان وجود داره، ولی خب این به معنی این نیست که آزادی از عواقب آزادی بیان هم وجود داشته باشه. یعنی من فکر میکنم که من مثلا کمدین میتونم هر چیزی رو که دلم بخواد، حالا تو بعضی از کشورها یه سری قوانین برای نفرت پراکنی و نمیدونم افترا اینا هستش، یا مثلا ترویج خشونت اون هستش، اما مثلا تو یک کشوری مثلا توی آمریکا شما با هر چیزی که دلت بخواد میتونی شوخی بکنی و در حتی مسخرهش بکنی. آزادی بیان زیاده. مثل سریال کارتون فامیلی گای هستش که دقیقاً با دین و با هر چیزی شوخی میکنه، دقیقاً رنگ هر چی بگی شوخی میکنه. اما به خاطر اینکه یک کمدین خب تمام سرمایش اون بیننده ها و شنونده هاش هستن، پس من به شخص فکر میکنم که اونها هستن که تعیین میکنن که تو چقدر میتونی جلو بری، چون میگن اصولا یه چیزی رو بگو که دل ببری نه که دل بزنی. و من به شخص خودم به عنوان کسی که یکم خب طنز کار میکنم فکر میکنم خب با یه چیزایی نباید تو تا حالا شده مثلا وارد همچین موضوعی بحثی بشی و باعث شده باشه کسی ناراحت بشه؟ ببین من به خاطر اینکه همیشه سیاسی درست میکنم، مردم هیچ وقت بهشون تا حالا بر نخورده، خیلی هم بهم لایک میدن و خوششون میاد، ولی خب همیشه ارزشیا بهشون همیشه برمیخوره و من قصدم اینه که بهشون توهین بکنم، بهشون دریوری بگم، مسخرهشون بکنم با چیزام دیگه. و یه سریای دیگه حالا ما داری با کارهایی که خودشون انجام میدن، شما داری من دارم طنز یعنی چی؟ میخوری مثل آینه است دیگه. دقیقاً دیگه. میبینه ناراحت. دقیقاً آینه شونه. و طنز اصلا چیه؟ میاد مشکلات اجتماعی، ناهنجاری هایی که هست رو میاد بیان میکنه یا بهشون انتقاد میکنه و وقتی خب به یه نفر تو داری انتقاد میکنی شاید بهش خوشش نیاد. من یادم سر یه سری مسائلی که داشتم درست میکردم، یه سری ویدیو، من یه عالمه شروع کردن تهدید گرفتن و به خاطر اینکه سر قضیه یادم نمیاد سر چه قضیه بود، ولی مثلا این انقدر کانتنت وایرال شده بود که من خارجیام داشتن تهدیدم میکردن و من یه جا توی خیابون یه نفر شروع کرد به من فحش دادن و من مجبور شدم زنگ بزنم به پلیس. واقعا تو خیابون پیدا کرد؟ نه همینجوری داشت رد میشد، من دید شروع کرد فحش دادن. خب و من زنگ زدم به پلیس، اگه یادتون باشه پارسال تو استودیو قبلی بود و پلیس وقتی که اومد، پلیس نشست جلوی من، اولین سوالی که از من پرسید خودش هم حجاب داشت. گفت فکر میکنی که کانتنتات، محتوایی که تولید میکنی به مسلمونا داره توهین میکنه؟ و من اصلا شوک شدم. اول که خب کانتنت من نه به مسلمونا هیچ وقت کاری نداره، من حالا به خاطر اینکه حجاب سرشه معنیش این نیست که داره مسلمونا رو مسخره میکنه. من دارم کشور خودم سیاسی دقیقاً بحثش سیاسیه، ولی برام عجیب بود که چرا داری اصلا اینو به من میگی؟ مگه آزادی بیان وجود نداره؟ که اون به من گفت که تو اگر محتوایی که داری تولید میکنی توی این کشور اگر یک سریا رو عصبانی بکنه، توهین آمیز تلقی بشه، آره ما باید با تو هم مثلا حالا باید یه صحبتی داشته باشیم. از شما یه دو تا کامنت هم دوست دارم بخونم بعدش. میخوام بدونم که اینی که مثلا بعضی کار مثلا یه حرفی رو میزنن و بعدش میگن بابا شوخی کردم. نه اون چه اصلا خیلی بده، اصلا اونو ولش کن. من اصلا فقط یکی از اطرافیانم هست همیشه تیکه هاشو به شوخی میگه. اون خیلی بده. یه بار اومد به من گفت آره برو به فلانی اینو به شوخی بگو، نمیفهمه. بعد من اینجوری کردم تو برای چی فکر میکنی نمیفهمه؟ اتفاقا میفهمن آدما و اتفاقا ناراحت میشن، آزار میبینن. و ببین من یه دوستی دارم که یهودی هستش، بعد داشت به
همین قوانین توی بریتانیا میگفت که آره من دوست دارم از آزادی بیانم استفاده کنم، اینجوری کنم اونجوری کنم، دولت کارگر داره حق آزادی بیان من رو از من میگیره به خاطر این. من بهش گفتم تو خودت یهودی هستی. اگه یه نفر بیاد با این چیزای یهودی یا شوخی بکنه و حق نفرت نسبت به یهودی ها زیاد بشه توی جامعه، تو اسم اینو آزادی بیان میذاری؟ ببین کلن بحث اینه که یه فرقی هست بین تحقیر کردن و شوخی کردن و نفرت پراکنی کردن. وقتی تو بیای یک نفر رو تمسخر بکنی، عزت نفسش رو مورد هدف قرار بدی، خب این دیگه حتی اگه خنده‌دار هم باشه اخلاقی نیست. و مثلا یه سری اتفاقات هست که تو به نظر من نباید باشون شوخی کنی، مثلا مرگ عزیزان، نمیدونم تجاوز، بیماری یا معلولیت، یا مثلا فقر و ناتوانی یک کسی. کلا من میگم شوخی رو به بالا نه رو به پایین. وقتی یه نفر تو موضع قدرته و میتونه از خودش هم دفاع کنه، به نظر من اوکیه که باش چی کنی. ولی وقتی یه نفری که مخصوصا نمیتونه خودش دفاع بکنه رو اگه باش شوخی بکنی منصفانه نیست. رضا داره میگه که این وسط اینجور آدمایی که این کارا رو انجام میدن خیلی هم مسخره میکنن با حرفاشون و بعد بهت میگن شوخی کردن، بابا چیزی نیست، جنبتو ببر بالا. اتفاقا این افراد خیلی عجیبه. این داره منیپولیتش هم میکنه. یکی دیگه گفته که اتفاقا همین افراد، مهناز داره میگه اتفاقا کسی که این حرفو میزنه و میگه شوخی کردن، میگه اتفاقا خیلی هم جدی بهت این حرفو زده. دقیقاً چه شوخیه که نصفش جدی نباشه. و سونیا هم داره میگه در بیشتر موارد متاسفانه هیچ شوخی نیست که 50% جدی نباشه. یعنی اکثرا دارن با همین موضوع میرن که شوخی ها اکثرشون جدی. من یک موضوعی رو خوندم، حالا بحث هستش تا قبلی که تماشا نکردیم، که نوشته بودش که به یه سری حالا تحقیقاتی شده، یه سری آدما کردن که افرادی که دوستای خیلی صمیمی که با همدیگه یه سری شوخی‌های عجیب غریب میکنن، همدیگه رو مسخره میکنن و منو شیدا رو میگی؟ میگفتش که اتفاقا اینا نشون میده که وقتی که دوست صمیمی این کارو باید بکنه، نشون میده که چقدر رفاقتتون قویه. آره. جدی من فکر کنم درست الکی. حالا بچه‌ها من واسه حسماهانم اصلا لول طنزمون یه لول دیگه است. آره هیچ کسی شک نمیکنه که مثلا دو نفر با هم میتونن دوست باشن، اینجوری همدیگر از بیخوبون تخریب کنن. حالا من میخوام واسه حسن ختام یه سوال ازتون بپرسم. الان با توجه به تمام چیزایی که گفتیم، فکر میکنی مرز رو کی تعیین میکنه، چی تعیین میکنه؟ مرز رو به نظر من خود ما آدما. نباید اصلا فکر کنیم این جامعه چی میگه. ببین آخه اخلاق فردیه. به نظرم این چیزی که ما همه الان به یک جای دنیا رسیده که میگیم با این شوخی نکن، این بهش برمیخوره، این کار نکن، به خاطر که هی سعی کردیم اینو به همدیگه هی پروبال بدیم که اگه من میگم خودم یک نمونهش دیگه، که اگه کسی به دینو گفت ناراحت شو، این به توهین میشه. نه آقا، خود ما آدماست، هر جایی هر چیزی به قول معروف جا داره که یه جمله بگم. من شعور خود آدم بعد وقتی که یه چیزی توی یه جامعه حساسیت نسبت بهش زیاده و آزار میبینن آدما، مثلا تو جامعه ایران LGBTQ مورد آزار قرار میگیرن، من شعورم چیز میشه که با این موضوع شوخی نکنم. عالی. حالا کامنت های مردم هستش من دارم میبینم و اینا واقعا همتون دارین تو کامیتی همین حرفا رو میزنید. فوق العاده است، واقعا ممنون. مرسی از اینکه تو این بحث ما شرکت کردید. مرسی از شما که توضیح دادید. بریم سراغ حمایت کنیم این هفتمون. امروزمون داریم. من خودم نبودم، یه چند روز یه لحظه قاطی کردم. امروز من میخوام از یک خانومی حمایت کنم که چرا برای من اون خانوما اسپشال میکنه، یعنی خیلی عزیزه واسم، به خاطر اینکه ایشون قبل از اینکه بچه دار بشن شاغل بودن، اسمشون فرنازه و صفحه دیان لدر یا همون دیان چرمو دارن. وقتی که قبل از اینکه بچه دار بشن، خب رشته ریاضی خوندن، نرم افزار کار میکردن، 12 سال سابقه کار داشتن، ولی از وقتی مادر میشن تصمیم میگیرن که توی خونه باشن و از بچه هاشون مراقبت کنن و به همین واسطه یه حرفه‌ای رو میخواستن یاد بگیرن که بتونن در کنار این که میخوان کنار فرزندانشون باشن، بتونن درآمد شخصی هم داشته باشن. به خاطر همین این پیج دیان لدر رو زدن. کارشونم دوخت کیف‌های دستی
دستی، هم چرم هست، هم جیر هست و کار دست و خیلی طرح‌ها و رنگ‌های مختلف داره. شما خودتون میتونین اگر میخواین بهشون سفارش بدین، طرحتون رو بفرستین، براتون طرحی که میخواین رو درست میکنن. و من بارها توی برنامه مخصوصا تو بخش حمایت کنیم گفتم توی دوره‌ای که اجناس بیکیفیت چینی خیلی زیاد شده، حمایت کردن از عزیزانی که داخل ایران دارن به صورت کار دستی چیزی رو درست میکنن، با کیفیت بالا درست میکنن، این یه سرمایه گذاریه. یعنی شما اگه یه کیف با چرم از این خانم بخری، میتونی سالهای سال از این کیف استفاده بکنی. از یه نفر حمایت کردی که حالا دوست داره در کنار که توی خونه کنار بچه‌هاش باشه، یه درآمدی هم داشته باشه. و این در واقع چی میگم، برد دو طرف است. هم ایشون یک کسب درآمدی میکنه، هم شما یه جنس مرغوب دست خودتون دارین. پس اگر حتی میشه میتونی در آینده حتی کمک کنی وقتی شما داری حمایت میکنی از یک شخص، کمک کنی که اگه تعداد سفارش ها بالا بره، اون شخص به جای اینکه دیگه خودش تنهایی بخواد این کار رو انجام بده، یه سری میتونه چند نفر دیگرم بیاره سر کار و اون افراد هم بتونن برای زندگیشون و یک همون حمایت کردن از هم جالبی که حالا نمیخوام اسم ببرم ولی هست که میگه این پوز نیست، سبک زندگی. خیلی‌ها میگن که کیفا و واقعا کیفا فیک بوده که دستشون بوده. نیم این کارو بکنیم بریم کیفای فیک از مثلا از تجریش و این ور اون ور بخریم باش بگیم پوز نیست، سبک زندگی. یه چیز بدون مارکه. اگه شما سبک زندگیت آخه چرا اینقدر پس اینجوری میذاری که ول کنیم، بذاریم ما نریم توی بحثای سوشال میدیاست به جای چیزای فیک خریدن، یه چیزی شاید برند نباشه ولی یه چیزیه که کیفیت خوب. حالا فعلا برند هم که تاش در اومد همه رو چین داره میزنه اون ور. شما از کجا شاید همین دیان لدر یه روزی برند خیلی بزرگی بشه. الان هستش، همین الان کیفیت خودش رو نگه می‌داره. خیلی خوب دوستان، خیلی ازتون ممنونم امروز همراهی کردین. از بینندگان عزیزمونم تشکر میکنم، همه کسانی که دارن برنامه ما رو نگاه میکنن. منم تشکر میکنم از همه کسانی که دارن تماشا میکنن، حتی دوستان دیگه بعداً ما رو تماشا میکنن، تکرار ما رو میبینن. بریم کم کم همراه بشیم با سالومه عزیز که اون طرف خیلی وقت منتظر ماست تا برنامه‌اش رو اجرا کنه. ما همینجا با شما خداحافظی میکنم. از تمام اون کسا هم تشکر میکنم. خدا نگهدار. ما تماشا کردین، واقعا ممنون. امروز 30 فروردین 1404 ما تو پارک چیتگر هستیم. همون جوری که میبینید دارن اکثری درخت‌ها رو قطع میکنن و میبرن. این فیلم رو برای سالی تک میگیرم. ساعت 3-4 دقیقه به 5 صبح 31 فروردین 2584. اینجا پایتخت قدرت منطقه است که اصلا برق نداره خیابوناش رو روشن کنه، یعنی تماما خیابونا تاریک. درود، حال شما چطوره؟ همه چی خوبه؟ واقعا دو به شکم حال ارزشیایی توی خونه رو بپرسم یا به حال خودشون رهاشون کنم. آدم زیر آفتاب پنچری قطار بگیره ولی طرفدار جمهوری اسلامی نباشه. اونم نه به خاطر اینکه پشتن رفتن دستبوسی ترامپا، نه بابا، این حکومت از آرمانهایی که 46 سال تو مغز شما فرو کرده بود مدت هاست که رد شده. از همه چی رد شده تا بتونه بمونه. یه حسین شریعت مداری مونده، اینم اگه تقدیم کنن به آمریکا و اسرائیل دیگه واقعا هیچی نمونده که تقدیمش نکرده باشن. اخیراً هم که توی روزنامه‌اش گفته اقتدار نظامی ما آمریکا رو وادار مذاکره کرد. به به چه اقتداری! نامه تهدیدآمیز و عمه جان من زد که پریریم پشت میز مذاکره، با عرض معذرت‌خواهی از عمه جانم البته. آقا روی این حساب از این به بعد تکلیف واژه دشمن چی میشه که سال هاست گل سرسبد دایره واژگان عمود خیمه و برای بچهای کیهان بود؟ خب شما علنی خودتون اومدید گفتید با آمریکا نه ولی با دشمن دارین مذاکره میکنید. الان شما این آخوندک رو ببینید، کلی نطق کرد، یک کلام نگفت دشمن. فضای
عمومی دانشگاه‌ها در فضای ذهنی و شناختی اساتید و دانشجوها دارن طراحی میکنن، پیگیری میکنن برای اینکه ناامید کنن نسل آینده ما رو، سیاه نمایی بکنن نسبت به بر آنچه که داره میگذره، ناامید کنن نسبت به آینده و یک دروغ و یک ترسیم غلط و نادرست از گذشته ارائه بدن برای اینکه بچه‌ها به نقطه‌ای برسن که این نقطه از دست رفتن سرمایه‌های اصلی کشور که همون نیروی انسانی، نیروی خلاق، نیروی جوانه و بخش مهمی از این نیروها هم در اختیار شما هستند. دانشگاه مرکز تجمع فاخرترین بخش انسانی جامعه است، یعنی اساتید دانشگاه، نخبگان دانشگاهی، پژوهشگران و دانشجویانی که به خصوص در دانشگاه‌های شما عزیزان به عنوان دانشگاهایی که انتخاب اول بچه هاست شاهد این تراکم جریان ارزشمند نیروی انسانی هستیم. طبیعتاً متناسب با همینم مسئولیت‌های ما سنگین‌تر میشه. گیرم که دشمن نکنید، گیرم که دست دوستی آمریکا رو محکم ماچ کنید، گیرم که کل ایدئولوژیتون رو دفن کنید. با مشکلات مردم میخواین چیکار کنید؟ اینکه آب نیست هم با بوسیدن دست آمریکا رفع میشه؟ دیگه در مصرف آب صرفه جویی کنیم. ببینید سبک زندگی ما یه طوریه که خیلی مصرف میکنیم. در دنیا هر نفر تقریبا بین 70-80 تا نهایت 100-120 لیتر آب در شبانه روز مصرف میکنه. اینجا ما گاهی اوقات بالای 200 لیتر، در بعضی جاها حتی بیشتر از 300 لیتر، یعنی چند برابر نرم جهانی داریم آب مصرف میکنیم. یعنی این شکلی زندگیمون که وقتی میریم مثلا حمام دیگه باید سند بذارن درمون بیارن، چون که یاد گرفتیم که این آب هست، باور کردیم که تداوم داره، در صورتی که محدودیت داریم، به شدت محدودیت داریم. این 5 تا حوضی که دور تهرانن، سدهایی که دارن آب تهران رو تهیه میکنن خیلی زود و تون دارن خالی میشن. از اون ور دیگه طبیعت اون قدرت رو که سریع اینها رو پر بکنه ندارد. بله، صرفه‌جویی در آب خیلی خوبه، اما بیکفایتی و عدم مدیریت و سدسازی‌های بی‌رویه شما خیلی بیشتر از مصرف مردم ضرر زده که حالا به حموم رفتن مردم گیر میدید. محیط زیست و زیرساخته که 40 سال زدید داغونش کردید و جبران ناپذیره با وجود شما، واقعا میخواید باهاش چیکار کنید؟ الحمدلله تو این مملکت مذاکره بشه یا نشه همه چی فقط قطع میشه، مثل برق که البته زیر بارش هم نمیرن که دارن قطعش میکنن. ببینید تا یک شنبه این هفته به دلیل همون افزایش دمایی که به خصوص در مناطق گرمسیر بود محدودیت‌هایی رو داشتیم، ولی از یک شنبه به بعد الحمدلله هیچ خاموشی رو در کشور نداریم، مگر اینکه به دلیل حادثه‌ای بوده باشه. ببینید اصلاح تعرفه ها بر اساس قانون مانع‌زدایی صورت میگیره و هر ساله متناسب با هزینه‌های تامین برق رشد پیدا میکنه. قطعاً هزینه‌هاشون به شکل خطی اصطلاحاً رشد خواهد کرد و اگر که میخوان قبض‌های میلیونی دریافت نکنن 2% از مشترکین ما که خیلی پرمصرف هستن حتما از الان باید به فکر چاره‌جویی باشن، هم در جهت کاهش مصرف، استفاده از نیروگاه خورشیدی و یا اینکه ما در صورتی که به روند پرمصرفیشون ادامه بدن اونا رو محدود خواهیم کرد. داداش این مشترکان پرمصرف رو جلو دوربین به مردم نباید بگی، یا پشت دوربین به آقازاده‌ای بگو که ماینراشون داره کار میکنه. ملت یه لامپ روشن میکنن تو خونه که به در و دیوار نخورن و 4 تا وسیله برقی دارن. بعد هم این ویدیوهایی که مردم میگیرن و میفرستن از قطعی برق همشون ساکنین سوئیسن، هیچ کدومشون تو ایران نیستن. نرخ کرایه حمل و نقلم که خدا رو شکر رفت بالا، یه ارزن میره روی حقوق، یه خروار میره روی قیمت‌ها. دلار با 4 تا مذاکره بالا پایین میشه، تازه پایین هم نیومده آنچنانی ها، برگشته مثلا به قیمت 2 ماه پیشش. تازه تکلیف قیمتایی که رفته بالا و دیگه پایین نمیاد چی میشه؟ خونه متری 100 میلیون تومان تو تهران، گوش کیلویی 800,000 تومان، برنج کیلویی 250,000 تومان، تکلیفش چی میشه؟ هیچی.
تیری که از کمون در بره شاید یه روزی برگرده به کمون، ولی قیمتی که تو ایران بره بالا دیگه پایین بیا نیست. دیشبم گفتم، امشبم میگم، مذاکره روی زندگی این قوم تبهکار جمهوری اسلامی تاثیر داره، نه روی زندگی مردم. بله، شما لطفاً این شماره رو یادداشت بفرمایید، توی گوشیتون سیو بکنید، هم از طریق واتساپ هم از طریق تلگرام میتونید ویدیوهاتون رو به دست من برسونید و این هم آیدی تلگرام برنامه است. لطفاً روی ویدیوهاتون صحبت بکنید، زمان و مکان بگید، اگر اولش هم بگین سلام سالومه من ازتون بسیار ممنون میشم. با ادامه من و توها برمیگردیم. شما میدونید من چقدر دوستتون دارم و تا آزادی ایران اینجا همه چی در هم خواهد بود. همه عالم تن است و ایران دل، نیست گوینده زین قیاس خجل. عشق به وطن در رگ روح ما ودیعه خداییست. من واقعا شما رو دوست دارم. هر وقتی که در بین شما هستم یه احساس غرور میکنم. شانس ملت ما این است که این واقع بینی رو دارد که ارق ملیش اهمیت و اعتبار زیادی بده. شما مردم ایران هستید، شما یعقوب لیث صفاری داشتید، شما کاوه آهنگر داشتید، شما هزاران هزار مرد ایرانی داشتید که در ایران قیام کرده. اگر تشخیص بدید که آدم اینقدر شایستگی و بایستگی دارد که رئیس دانشگاه بشه، خود باید رئیس دانشگاه باشه دیگه. مسئله فقط دانشگاه‌های ما نیست، مسئله فقط دانشجوهای ما نیست، خیلی عمیق‌تره. اینها نمیخوان ایران به اقتدار برسه. در فرهنگ ایرانی، در بینش ایرانی، این رسالت‌ها همان موجودیت ملت ایرانه، همون شکل تاریخی ملت ایرانه. اعتقاد و ایمان به تمام جوانان می‌دارم. اعتقاد و ایمان دارم که جوانان این مملکت با این روحیه قوی که دارن میتوانند مدیران خوب فردا باشند. دل برای انس خلق شده. این انس به وطن ریشش در دل انسان. چون که ایران دل زمین باشد، دل ز تن به بود یقین باشد. در دومین قسمت از چهارراه تمدن، حمله اسکندر مقدونی به ایران رو به کمک چند باستانشناس از زوایای مختلف بررسی می‌کنیم. But his major crime was burning Persepolis. Alexander is the son of evil, most brilliant conqueror. History makes no judgment, only historians make judgments. چهارراه تمدن، افسانه یا تاریخ. خانم ها آقایان، خوش آمدید به بخشی که در واقع متعلق به خود شماست. خانم تینا خانم خوش اومدید. عرض کنم خدمت شما که نوشتم که یادم نره. ایران سرشار از اعتماد به نفس، آمریکا دستپاچه، اسرائیل غافلگیر، اروپا ناامید. اینا حرفای من نیستا، اینا حرفای تلویزیون حکومته که از صبح داره برنامه‌های خبریش رو اینجوری پخش میکنه. تمام برنامه‌های خبر تلویزیون حکومت و خبرگزاری‌های مختلف از هر جناح و باند و دسته‌ای که هستند پر شده از وعده و وعید که دلار ارزون شد، قیمت طلا پایین اومد، بورس ارزشش بالا رفت و امثال هم. گرچه در خبرها نمیدونم، شاید خود شما حتی نمیدونم چند تاتون امروز با بیبرقی دست و پنجه نرم کردید، نمیدونم کجای ایران هستید، آیا جایی بودید که امروز برای اینکه به آب آشامیدنی دسترسی داشته باشید دنبال تانکرها میگشتید در شهر یا نه. نمیدونم چند تاتون امروز قیمت سیب زمینی براتون عجیب و غریب بود یا با مشکل نبودن پیاز دست و پنجه نرم کردین. نمیدونم چند تاتون تو مناطقی از ایران هستین که ریزگردها امانتون رو بریده. آیا قراره این مشکلات حل بشه؟ شما چی فکر میکنید؟ قراره در مورد مذاکره نتیجهش در صورت حصول یک توافق و تأثیری که فکر میکنید در زندگی شما میتونه داشته باشه، اگر داشته باشه، صحبت بکنیم. فرای از تبلیغاتی که حکومت اسلامی میکنه دوست داریم نظر شما رو بشنویم، موافق یا مخالف. دیشب که همه مخالف بودن، همه میگفتن هیچ ارتباطی با زندگیشون این توافق نداره. تینا،
کیهان شریعت مداری که نیمه شب تهران منتشر میشه، من و تو معمولا آخرین حرفی که قبل از خوابیدن شبها میزنیم اینجا در لندن تلفنی 9:30 شب به وقت لندن میاد بیرون. دیشب ما بحثش رو کردیم. تیتر روزنامه گماشته خامنه‌ای در این رسانه حکومتی این بود: اقتدار نظامی جمهوری اسلامی آمریکا رو مجبور به مذاکره کرد. فکر میکنی جمهوری اسلامی باور کردین که این تبلیغات رو مردم باور میکنن؟ ببین داستان اینه که الان جمهوری اسلامی بیشتر برای ایجاد ناامیدی، حالا ممکنه که یه تعدادی باشن که در اثر شنیدن این اخبار دچار خوشحالی و هیجاناتی هم بشن، اما من فکر کنم هدف بیشتر ایجاد ناامیدیه و خبرهایی که میشنویم از هر طرفی بر مبنای اینه که وای همه چیز داره فوق‌العاده میشه، دلار قیمتش کاهش پیدا کرده، نمیدونم مجری حکومتی سابق تلویزیون می‌نویسه ایران قراره شگفت انگیز بشه و همه چیز عالی بشه. و جالب ترین هم حرفی بود که یکی از این اعضای مجلس امروز زده بود که اصلا ما از 2 سال پیش داشتیم با ترامپ گفتگو می‌کردیم و مذاکره رو شروع کردیم. برای همین فقط میخوام بگم که اینا عزیزان آگاه باشن به این مسئله که مشکل اقتصاد ایران اساساً و صرفاً به داستان تحریم ها ختم نمیشه، خصوصاً تحریم هایی که مربوط به برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی میشن. بسیار نکته جالبی رو داری میگید. باز تو بازی روانی حکومت حتی مقامات هم که مصاحبه میدن میگن خواسته ما رفع تحریم هاست، ولی کدوم تحریم ها؟ قرار نیست در این مذاکرات حالا به هر جا که برسه، اگر به توافق برسه، در مورد تحریم‌های دیگه‌ای صحبت، همش دولت ایالات متحده آمریکا، شرکای اروپایی، همه کسانی که در همه این سال حرف زدن صحبت از تحریم‌های هسته‌ای کردن، در صورتی که اقتصاد ایران، حکومت اسلامی و تمام سازوکارش 46 سال آزگار با انواع و اقسام تحریم‌ها که ارتباطی هم با برنامه هسته‌ایش نداشتن، با تروریسمش رابطه داشتن، با گروگانگیریش ربط مستقیم داشتن. و مهمتر از اون این که ببین در ایران نظم اقتصادی رو بر اساس یک منطق سیاسی به پیش میره. خب و این دقیقا مشکل همینجاست، یعنی مشکل نظام بانکی ایران. ببین در همه جای جهان و همینطور در ایران هم تورم دلیلش مشکلش به خاطر چاپ پول هستش. یعنی چاپ پول تورم رو بالا میبره، ارزش پول ملی رو پایین میاره. یه کاری که الان جمهوری اسلامی مدام داره انجامش میده به دلیل اینکه با کسری بودجه فراوان روبرو هستش، اینه که بانک مرکزی رو دستور میده پول چاپ کنه و این نقدینگی تورم رو ایجاد میکنه. خب برای همینه که میخوام بگم که این بالا پایین شدن قیمت مثلا دلار این الان نشونه یه چیزیه. بعدم یه چیزی که وجود داره اتفاقا عدم قطعیت، یعنی سیگنال عدم قطعیت، این بالا پایین رفتنهای ناگهانی در اثر اخبار خودش یه سیگنال عدم قطعیت میده که این خودش به خودی خود سرمایه گذاری‌های بلند مدت رو ناممکن میکنه. یه روایت دیگه هم مربوط میشه به این داستان FATF که مرتب فکر کنم اسمش هم خوششون میاد این مقامات جمهوری اسلامی، انگار که هر کی بگه FATF یه سواد و یه دانش برتری داره. خب این سیستمی که در واقع سیستم جهانی برای مبارزه با پولشویی هستش. من دیدم حالا یه سری تعداد از دوستانی که حتی آگاه هستن و اخبارم دنبال میکنن داشتن امروز صحبت از این میکردن که بله جمهوری اسلامی قراره که به FATF بپیونده. خواستم بگم این که واقعا از جوک‌های روزگاره، به دلیل اینکه ببین در جمهوری اسلامی گروه‌های منافع خاص با قدرت سیاسی بالا، اینا اصلا نفعشون و جایگاهی که دارن در نپیوستن ایران به FATF هستش. و بعد یادمون باشه FATF تنها نیست، با 2 کنوانسیون داره میاد، پالرمو و CFT. اینها شاید حتی مسئله سازتر باشه، چون پالرمو کنوانسیون مبارزه با جرائم سازمان یافته فراملی هست، یعنی دقیقاً این کاری که حکومت اسلامی داره در عراق، در لبنان، در اراضی فلسطینی، در آرژانتین کرده. و اون CFT در واقع اسمش هست کنوانسیون مبارزه با تأمین مالی تروریسم. میدونیم که
در مجمع تشخیص مصلحت نظام حتی رفتن همین اخیراً گفتن می‌خوایم در مورد به محض اینکه میگن نیروهای نیابتی شما دارن این کاری می‌کنن، میگن ما با FATF کار نداریم ولی با کنوانسیون‌های CFT و پالرمو رو در واقع می‌خوایم بررسی بکنیم که کنارش گذاشتن. تینای عزیزم اجازه بده من شماره تلفن‌ها رو، این بحث بسیار شنیدنی هستش، اعلام بکنم، بحث رو ادامه بدیم. هموطنانم لطفاً با این تلفن شروع بکنیم. 0044 1245 330 976 0044 1245 330 976. اگر از ایالات متحده آمریکا با ما تماس میگیرید به جای 00 یا مثبت استفاده بکنید یا 011. شماره تلفن زیر صفحه هستش. FATF به یکی از گره هایی هستش که جمهوری اسلامی همونطور که میگفتی اقتصادش بهش گره خورده. ایران در لیست سیاه FATF. اصلا دلیل بقای بخش بزرگی از نظام بانکی جمهوری اسلامی همین عدم شفافیت هستش و اصلا اصولا باز هم میگم پیوستن به FATF این که اصلا شما بخش بزرگی از نظام بانکی جمهوری اسلامی رو اصلا منحل شده بدون. اصلا واقعا به نظر من جمهوری اسلامی معنای کامل خودش رو از دست میده. برای همین واقعا صرفا اینا پروپاگانداست برای ایجاد ناامیدی در عده‌ای. ممکن هم هست که یک خوشبینی کاذب رو در یه تعداد دیگه‌ای به وجود بیاره که شاید آگاهی به پیچیدگی‌های این چنینی که آقا اصلا بالا پایین شدن قیمت دلار و این مشکل اقتصادی در جمهوری اسلامی بخش بزرگش اصلا ربطی به رابطه به تحریم و نمیدونم مسائل این چنینی نداره. و بعد ما یک سال 96 دقیقاً و بعد یک چیزی هستش خودشون هم بعضی موقع میان و اعتراف میکنن رسانه‌ها، حتی کیهان شریعت مداری، خبرگزاری سپاه پاسداران فارس، که این خوشبینی منجر ممکنه بشه به اعتراضات مردمی و سراسری. که نکته بسیار جالبی است یادمون باشه 1396 دی ماه درست در اوج لبخندهای آقایان بود برای برجام. همون موقعی بود که رفتن امضا کردن سانتریفیوژ به چرخ زندگی مردم به چرخه بود که مردم به خیابونها اومدن. که به هر حال این هستش. این نکته که خانم آستارکی در گفتگویی که با میز خبر ما داشتن اشاره می‌کردن که اصلا بیاین و فرض بکنید این توافق امروز امضا شد، راستی آزمایش مراحل مختلفی که دم و دستگاه هسته‌ای اینا به هر حال نمیتونه این شکلی باشه. بحث این که آیا اورانیوم های غنی‌سازی شده رو از کشور بیرون ببریم، به کدام کشور ببریم، بعد اینها مرحله به مرحله انجام بشه، بعد یک هیئتی بیاد راستی آزمایی دائمی بکنه تا تحریم ها مرحله به مرحله برداشته بشه. و بحث این بود در میز خبر بسیارم جالب که انعکاس این توافق اگر توافقی باشه در اقتصاد اینقدر سریع نخواهد بود. درسته؟ 100%. بریم شهر کرد. اجازه بدین با محمد حسین صحبت بکنیم. خانم محمد حسین از شهر کرد، سلام بر شما، شب بخیر. چی فکر میکنید در مورد خوشبینی که رسانه‌های حکومت دارن سعی میکنن درباره مذاکرات القا بکنن؟ بله سلام خدمت شما آقای حمید و علی همدانی هستم البته ولی چشم. درود به شما. معذرت میخوام. ما خودمونم اینجا همش اشتباه میکنیم. خواهش میکنم. من خیلی استرس گرفتم که باشم. البته بغض کردم. با خانواده‌تون دارین حرف میزنین خانم؟ با خانواده‌تون دارین حرف میزنین با برادر و خواهراتون؟ مطمئنم با خانواده عزیزم دارم صحبت میکنم، از خانواده عزیزترم که لااقل میتونن صدامو به جایی برسونن. من دوست دارم اول از هموطنان خواهش کنم که اسم شهدای راه آزادی رو هیچ وقت فراموش نکنن. مثل اوایل که ارتباط میشنوم صداتون پخش میشه. بله مثل اوایلی که برنامه ها شروع شده بود و ارتباطات، دوست دارم اسم شهدا رو خودشون بذارن و هیچ وقت فراموش نکنیم. و بعد میخوام بی آخوندهای کثافت، این رژیم دجال و دزد و کثافت و غارتگر بگم این توافقا هیچ سودی برای ما نداره، هیچ ارزشی برای ما نداره. همونطوری که 40 سال امیدوارم قطع شدم. خیلی متاسف شدم چون دوست داشتم کاش که دوباره زنگ بزنین خانم محمد حسینی، دوباره لطفاً زنگ بزنید، یا شاید اگه ما تلفنشون داریم ما زنگ بزنیم. موضوع این هست، هموطنانم هم میهنانم، دوست داریم بشنویم که شما در مورد این مذاکرات چی فکر میکنید. آیا خوشبینید؟
آیا فکر میکنید آنطور که رسانه‌های حکومت و برخی از رسانه‌های غیر حکومتی حتی بین‌المللی دارن صحبتشو میکنن، برای زندگی شما آورده‌ای خواهد داشت این مذاکرات یا نه؟ فرقی واقعا نمیکنه. برای ما که اینجا نشستیم ما میخوایم استدلال شما رو بشنویم، مخالف یا موافق. با شیرین هم صحبت بکنیم که از یک نقطه زیبا از دنیا، از لاگونا بیچ در کالیفرنیا دارن با ما تماس میگیرن. مطمئنم شما بیشتر از ما آفتاب دارین. شیرین خانم سلام، حالتون چطوره؟ خوب هستین؟ سلام، بعد از ظهر شما بخیر. من معذرت میخوام، فقط خیلی وقتتون رو نمیگیرم. درباره سوالی که فرموده بودین راجع به تفاوت قبول یعنی نتیجه مذاکره چی بشه برای مردم ایران، من فکر میکنم فقط یه موضوع فرق میکردونم، موضوع تحریما بود که اگه مذاکرات به نتیجه نمیرسید تحریما برداشته نمیشد بنابراین اون گروه آدم کشی که هیجانی شدم ببخشید اون که وقتی مردم میومدن بیرون میکشتنشون، اونا دیگه پولی نداشتن که بخوان رو به روی مردم بایستن. در حال حاضر فکر میکنم به همین دلیل مردم بیرون نمیان. خب از ترس جونشونه دیگه. اگر این تحریما برداشته نمیشد کمتر کشته میشدن شاید، و بنابراین ترسشون کمتر بود و بیرون میومد. من معذرت میخوام. نه شیرین جان، چرا معذرت میخواین؟ دارین حرف میزنین از میهنتون. اتفاقا اوج میهن پرستی شما رو نشون میده شیرین جان. همین موضوعی که میخواستم بگم فقط همین بود. ببخشید اصلا گریه نداشت. نه خواهش می‌کنم شیرین جان، شما خودتون به عنوان یکی از هم‌میهنانی که خارج از ایران زندگی میکنین، هر کدوم از ما به هر حال وظیفه خودمون رو به عنوان یک ایرانی باید نقش خودمون رو ایفا کنیم در سرنوشت مملکتمون. میخوام ببینم شما فکر میکنید که ما ایرانی هایی که خارج از ایران هستیم ما چه نقشی رو میتونیم ایفا کنیم در این روند؟ راستشو بگم من نمیدونم والا چه کاری از دستم برمیاد. تا حالا اگه جایی چیزی گفتن که ایمیلی بدین به نمیدونم نماینده های مثلا مربوطه و اعلام مخالفت یا موافقت خودتون رو درباره موضوعی که مربوط به ایران میشه بکنید، و یا اینکه تظاهرات کوچیکی یا بزرگی که بوده اگه فرصتی بوده رفتم اون ایمیلا رو دادم. اگه در همین حد من فکر میکنم نمیدونم والا چه کاری از دست من برمیاد. اگر درباره مثلا تلویزیون شما بوده تا اونجایی که تونستم به هرکی بوده گفتم. بعد دیگه از ایران دورید ولی با ایران زندگی میکنید. در واقع از ایران دورید ولی با ایران زندگی میکنید. ببخشید من معذرت نه چرا؟ ما همه ایرانی هستیم، میخوایم با هم صحبت کنیم. قطعا دغدغمون ایران، احساساتمون تو این زمینه متوجهم که خیلی پررنگه. خیلی جالبه که شیرین جان، من میخوام خلاصه کنم برای اینکه من مرتب میخوام ما با همدیگه حرف بزنیم برای اینکه راه حلامون رو پیدا کنیم، چه ما ایرانیایی که داخل ایران هستیم چه ایرانیایی که خارج از ایرانن. شیرین عزیز خب به نظرم به درستی اشاره کردن، اینکه در کشورهای دموکراتیک افکار عمومی تاثیرگذارن، افکار عمومی در سیاست گذاری ها میتونن تاثیرگذار باشن. بنابراین همونطور که خودشون هم گفتن با برگزاری تظاهرات اگر با یک چیزی مخالف هستن به عنوان ایرانی های آمریکا، با ایمیل کردن، نامه‌نگاری به کسانی نمایندگان کنگره، سناتورهای حوزه های خودشون، همینطور خودشون اگر گفتن رسانه من و تو رو صدای خودشون میدونن، بنابراین به عنوان یک ایرانی وظیفه این رو میدونن که به دوستانشون اطلاع بدن که به من و تو بپیوندن تا این ارتباط باشه، تا مردم ایران هم بتونن دسترسی به این رسانه داشته باشن. ازتون خیلی ممنون هستیم. مرسی از اینکه تماس گرفتی شیرین جان. یه چیزی من به شما بگم. شما روز یک شنبهتون در لاگونا بیچ در کالیفرنیا رو اختصاص دادید به ایران، اینکه خبرهای ایران رو دنبال بکنید، با هموطنانتون صحبت بکنید. این اوج میهن پرستی شماست. من هموطنان بسیاری رو میشناسم که این کارها رو نمیکنن. در نتیجه به شما افتخار میکنیم و امیدوارم باز صداتون رو در این برنامه بشنوم. قربان شما، لطف دارین، خیلی هم ممنون. حالا من فقط یه سوال کوچیکی از شما بپرسم. بفرمایید خانم، خواهش میکنم. اگر شما در جایی نبودین که به
عنوان خبرنگار یا مثلا به عنوان کسی که رسانه تقریبا در اختیار داشتین و میتونستین صدای مردم باشین، چه کار دیگه‌ای به نظرتون میرسید که انجام بدین برای از شر این رژیم خلاص شدن؟ چه سوال سختی. خیلی نه سوال سخت. از این نظر که من به نظرم یه کاری هست که واقعا میشه انجام داد شیرین جان. یعنی من خودم اگر بودم اول از همه که به صورت کلی من سعی می‌کردم که میدونم من بحث آلترناتیو و جایگزین برای اون جمهوری اسلامی بسیار مهمه. من تمام تلاش خودم رو می‌کردم تا بتونم سازماندهی کنم و بسیج کنم ایرانی‌ها رو خارج از ایران اگر نمایندگی آلترناتیوشون رو و مشروعیت بدن به آلترناتیوی که قبول دارن. منتها خب در یک سازوکار بسیار منظم و فکر شده، در یک سازوکاری که فقط توجه ایرانی ها رو جلب نکنه بلکه توجه غیر ایرانی ها رو بتونه جلب کنه. قطعا تلاش. ممنونم تینا جان. این دقیقاً همون سوالی بود که شما از اون رئیس اون چند تا حزب و سازمانی که اون روز با شما صحبت می‌کردن پرسیدین. من البته به همشون خیلی احترام میذارم و اینا، ولی هیچ کدومشون میتونم بگم جز تقریبا 80-90% آقای کلاشی و یکی دیگه‌شون که اسمشون یادم رفت، آقای ابطحی، جوابی برای این سوال نداشتن. اون مال حزب مشروطه که البته من خیلی دوستشون می‌دارم و نفر چهارم واقعا جوابی برای این سوال نداشتن که یعنی قدم بعدی چی از نظر شما به عنوان اپوزیسیون اینجا؟ خب دارین چی کار میکنین؟ فقط حرف زدن نمیدونم کنفرانس برگزار کردن، اجتماع برگزار کردن تو خارج از کشور. من فکر نمی‌کنم برای گروه اپوزیشنی در مقابل این رژیم بله شرایط ویژه‌ای هست شیرین جان، شرایط بسیار خاصی. قول بدین دوباره به ما زنگ بزنید. یک دنیا سپاسگزارم. من در طول برنامه بازم حتما برمیگردیم به این از اینکه موضوع. چه کارایی رو میشه انجام داد. بریم سراغ ایران. سپاسگزارم شیرین جان. خیلی ممنون. سپاسگزارم. با عباس از تهران صحبت بکنیم. عباس، شب شما در تهران بخیر. در ایران هستید و در اون جامعه چقدر این هیجانی که رادیو تلویزیون حکومت گزارش میکنه واقعیت داره؟ درود بر شما. شب بخیر. من خیلی کوتاه، کاری ندارم به این کنفرانس و نمیدونم نشست و این چیزا. فقط از هم میهنان میخوام هر جا هستن تنهایی این سرود ایرانو به صورت صلوات، به صورت دعا، اگر دست جمعی هستن سرود ایرانو بخونن، اگر تنهایی هستن زمزمه کنن. اون جاوید شاه رو ادامه بدن تو اجتماعات، تو هر جایی که هستن دست جمعی هستن. متشکرم. قربان شما. هم میهنانم. شبتون بخیر. سپاس از شما. مرسی از شما. با مازیار صحبت بکنیم از اصفهان. مازیار، شب بخیر. چی فکر میکنید در مورد موضوع برنامه؟ به این توافق که البته هنوز نرسیدن، به این مذاکرات خوشبینی یا بی تفاوت؟ عرض ادب خدمت آقای همدانی عزیز و خانم تینا. درود به شما. قربان خدمتتون عرض کنم این مذاکرات هیچی توش نیست. سال فکر میکنم 96 بود این برجام درسته امضا شد و یادم دلار 3,200 بود، 3,300 شد، 3,600، 700. همه فکر میکردن دلار ریزش میکنه و هیچ اتفاقی نیفتاد و متاسفانه مردم گول این حرفا رو نخورن و مطمئناً همه اینا از ترس جنگ بود و از اینکه یه موقع اسرائیل حمله نکنه و دارن تن به مذاکره میدن، اما اتفاق خاصی نمیفته. مازیار جان، توی اجتماع چقدر مثل تو فکر میکنن؟ یه چیزی که بسیار به چشم اومد، هم به چشم هممیهنانی که خبرنگاران هممیهن و هم به چشم رسانه‌های بین‌المللی، این بودش که برخلاف مذاکرات برجام که هر بار اینا مذاکره میکردن یه تعدادی از مردم خوشحال بودن، در خیابان‌ها میرفتن، این بار هیچ خبری از اون خوشحالی‌هایی که سر برجام ما میدیدیم مردم ندارن.
مشاهده شما چیه؟ خب 100% همینطوره. اینا شدن چوپان دروغگو و اتفاقی نمیفته و هیچ خوشبین نیستن و همه تو کوچه بازار فقط بحثشون اینه که همه سر کارن، کلا ملت سر کارن و اتفاق خاصی نمیفته. مازیار جان سپاسگزارم از اینکه تماس گرفتی و نظرتو با ما در میون گذاشتی از اصفهان. اجازه بده که به تهران بریم. هموطنان بسیار تلفن‌ها زیاد، حیرت آوره در این مدت کوتاه، و با خانم شهین صحبت بکنیم. شب شما بخیر شهین خانم. سلام عزیزم. سلام عزیزم. آقای علی جان. من تو هر ماشینی تو هر تاکسی که میشیدم همه معترضن از اینکه چرا اینا با اونا رفتن صحبت کردن و به اصطلاح کنار آمدن تقریبا، مثلا به حساب اونا. من نمیدونم مردم ما چجور کی میخوان به هوش بیان، کی میخوان بفهمن که آخه بابا شاهزاده چجوری بیاد توی این توی این ملت توی ایران که بزنن و کشن. همه مردم دلخوشیشون به اون شاهزاده. بابا بلند شیم بریم تو خیابون، همین نشستیم میگه چرا شاهزاده نمیاد. آخه این حرف شد؟ آخه مردم یه خورده به خودشون بیان. من خودم هم میگم فرقی نمیکنه، بچه‌م هم میگم. یه سوال دارم ازتون شهین جان. جانتون سلامت. سوالم از شما اینه که فکر میکنید این شاهزاده چرا نمیاد؟ این درخواست منجی این از کجا میاد؟ دلیلش چیه فکر میکنید؟ ببینید اینا مستحصل شدن. مردم ما مستحصلن برای اینکه میرن تو خیابون. بچه اگر شما بدونید الان توی اکباتان و 6 تا از بچه‌های ما زیر اعدامن. متوجه این چی میگن؟ بله. این صدای اکباتان در نمیاد برای اینکه میترسن اون بچه‌ها رو اعدام کنن. خود خامنه‌ای آمد پای تلویزیون گفتش که ایران، این بچه‌های ایران ما رو نمیخوان، اینا باید همه بمیرن. اینا دست میزنن رو اعدام‌ها حرومزاده‌ها. اینا شما نمیدونین چقدر کثیفن. شما نیستین ببینین، آخه فقط میشنوین. ما داریم میبینیم به چشم. بابا بریم تو خیابون جهنم. مگه اون دختر 20 ساله مرد چی شد؟ من زن 60 سالم بمیرم. بریم تو خیابون بچه آزاده رو بکشیم بیاد. الان امیدمون همون یه نفره. من خودم دیدم تو تاکسی، توی مترو، تو اتوبوس. چرا شاهزاده نمیاد؟ آخه من نمیفهمم این خاله زنک بازی ها یعنی که چی؟ شهین جان باهاشون وارد مکالمه هم میشین، همین حرفا رو بهشون میزنین؟ مکالمه چطوری؟ چی میگن بهتون؟ دوام میگه خانم شما جای معلومه که جات خوبه، یعنی چجوری بگم جاپات سفته که این حرفا رو میزنی. گفتم چرا جاپام سفته؟ منم مثل تو هم. من با مای 10 میلیون دارم زندگی میکنم. یک زنی که آبرو داره، یک زنی که نوه داره، عروس داره، پسر داره، دختر داره، داماد داره، با مای 10 میلیون. شوهرم هم فوت کرده. من نمیتونم به پسرم فشار بیارم بگم به من کمک کن. متوجه چی میگم؟ اینا رو هم بهشون میگم، بدبختیامو میگم. اصلا نیست که حالیشون نیست بعضیا. اما خیلی کمن این تعدادی ها. اون تعدادی هم که جواب من نمیدم توی مترو، توی تاکسی، توی اتوبوس. توی تاکسی که همه مخالفن. توی مترو جرأت نیست که نمیکنن. میگم آقا چی میترسین؟ الان من دارم اینو میگم چرا شما اینجوری به من نگاه میکنید؟ اون دختر داره اونجوری میکشه رو پوششه و دیگه ببند رو پوشه تو چرا منو تو چرا باید واسه نگاه کنی؟ تو اینا همه چیزی مدنی میشه دیگه، نمیشه آقا؟ بله مبارزه مدنی میشه. شهین جان من نمیخوام شما رو پای تلفن نگه دارم. حالا یه توضیحی رو میدم. این در راستای صحبت شما هستش، در راستای صحبت اگر که البته بیشتر از این نمیخواین صحبت کنین. یه چیز دیگه هم بهتون بگم. من اخراجی شهربانیم. الو. بله. تینا جان من اخراجی شهربانیم. سال 60 منو بیرون کردم. فهمیدی؟ من اتوبوس مسافرکشی کردم، ترشی آوردم گوشه خیابون فروختم، شورت آوردم، جوراب آوردم تو مترو فروختم. من اینجوری زندگی کردم. من نمیفهمم اونا خوشن.
شما بسیار چه زن توانمند قهرمانی. هستین، بسیار توانمند، ولی واقعا میگم باعث افتخار و توانمند. شاهین جان دستتون رو میبوسم، از تلویزیون گوش کنید، پول تلفنتون زیاد نشه. دستتون رو میبوسم و لطفاً خواهش میکنم دوباره به برنامه زنگ بزنید. حتما عزیزم، دستتون رو میبوسم. مواظب خودتون باشین. سپاسگزارم. علی اجازه بده من سپاسگزاری کنم از آقای فریدون سفاری زاده، همچنین خوش آمد بگم به هادی سرمدی که به عضویت من و تو هاب در اومدن. تشکر کنم از آقای مجتبی نوروزی در یوتیوب و همه شما عزیزانی که دارید اینجا ما رو همراهی میکنید و من میخونم کامنت های شما رو هر زمان که فرصت کنم. سما هم همینطور. سما جان شما سوپر فن من و تو شدین، خیلی خوش آمد میگم به این رده از هواداران من و تو و امیدوارم ایرانیان دیگه هم مثل شما همراه بشن که مردم ایران دسترسی به این رسانه داشته باشن. و دلیلش هم خیلی روشنه. من فکر می‌کنم این روزها بیش از همیشه بله. مشخصه که چرا به این رسانه نیازه. بله، یه چیزی که وجود داره که اون حالت درماندگی و استیصالی که حالا همه عزیزانمون خانم شاهین داشتن به حق خانم شیرین احساس میکنن و اینکه ما باید چیکار کنیم و پرسیدن از من چیکار باید کرد. من فکر نمی‌کنم که مردم رو بشه این چنین سرزنش کرد و اینکه چرا نمیاین بیرون، چون خیلی معلومه که بسیار از مردم که با ما تماس میگیرن آمادگی مبارزه دارن، حتی آمادگی بیرون اومدن هم دارن. مسئلهشون این هستش که کی، چه زمانی، با چه استراتژی و چه تاکتیکی برای اینکه شما بتونید توازن قوا رو به هم بزنید. یه نکته‌ای که وجود داره و باید بیشتر راجع به صحبت کرد و جاش خیلی خالیه، خصوصا بحث احزاب که شد. به باور من اینکه صرف حضور در خیابان خودش به تنهایی کافی نیستش علی. همیشه صحبتی که میشه در نوشته‌های مجید توکلی هم بوده، ما باید خیابان رو از آن خود تسخیر کنیم و تسخیر قدرت در خیابان مسئله است. اون چیزی که اینجا جاش خالیه اینه که باید بررسی بشه، مطالعه بشه حضورهای خیابانی که مرتباً تعدادش افزایش پیدا کرده، 1401 آبان 98 دی 96 و به هم نزدیک‌تر هم و به هم اینا هر کدوم چه ویژگی‌هایی داشتن، نقطه قوت و نقاط ضعفشون چی بوده و راهکارهایی که منجر میشه به این که ما بتونیم قدرت رو در خیابان تسخیر کنیم. باور کنید اینا مطالعه به راحتی میشه روش انجام بشه. من حداقل تا جایی که امکان داره این کار میکنم. دوم، مبارزه مدنی شیوه نوینش بسیار گسترده شده. من میدونم مثلا یه تعدادی از دوستان میگن قبض آب و برقتون رو ندید. به عنوان مثال دارم میگم، من تایید نمیکنم این راه حل درستی باشه، بعد راجبش مطالعه کنم، ولی میدونم که شیوه های نوین مبارزه مدنی خب در دولت‌هایی که حالا الکترونیک شدن، تفاوت پیدا کردن، خب شیوه‌های متفاوتی داره که ما میتونیم راجع بهش صحبت کنیم که مبارزه مدنی کنیم. یکی که شما خودتون اشاره کردین دوشنبه خانم حاله و یکی دیگه از عزیزان، پخش سرود ایرانه در یک ساعت خاص. من یادمه در 1401 اون ترانه‌ای که شروین خونده بود برای پخش میشد از پنجره ها، شما صدا رو از ماشین ها میشنید. من فکر می‌کنم خودش به تنهایی میتونه یه راهکار خوب بشه. حالا بیشتر هم راجع به این صحبت میکنیم. به تهران دوباره بریم و با بردیا صحبت بکنیم. بردیا جان شبت بخیر. قبل از اینکه با تو صحبت بکنم یک بار دیگه شماره تلفن هموطنان رو، شماره تلفن برنامه رو برای هموطنان بگم: 0044 1245 330 976 درباره مذاکرات جمهوری اسلامی به تحقیرآمیزترین شکل ممکن با ایالات متحده آمریکا. چه فکر میکنید؟ آیا برای زندگی شما آوردی خواهد داشت یا نه؟ بردیا جان سوال رو گفتم، جواب تو چیه؟ درود بر علی آقای همدانی عزیز، درود بر تینا خانم عزیز، درود به شما که خودشون به تنهایی رئیس دانشگاه وطن پرستی ایران آریایی هستن. ممنونم ازتون. جاوید شاه پاینده ایران و ایرانی، پرچمون از جیبمون در آوردیم دیگه، تموم شد. بله، بدون تعارف. علی آقا جان، تینا خانم، این مذاکرات واقعا اصلا مثل روز روشنه. این فقط به نفع خودشونه، برای بقای خودشون دارن دست و پا میزنن. به قول یارو گفتنی میگه تلاش مذبوحانه دارن میکنن. مردم دیگه میدونن، دست اینا رو خوندن. 46 سال 47 سال بس نیست.
از اون طرف هم شما ببینید که اینا چه هزینه‌ای میکنن. جمهوری اسلامی فکر میکنین ساکت نشسته؟ چه هزینه‌ای دارن میکنن، لابیگری میکنن توی آمریکا. پریشب بود که این تریتا پارسی توییت زده بودش که مذاکرات داره به خوبی پیش میره الحمدلله. خب این مشخصه، این داره از کجا داره این خطو میگیره؟ البته از کجا فهمیده؟ بردیا جان یه چیزی هست بردیا جان البته وقتی که اسم میارین لازم اینجا بگم که و اگر که تلاش میکنیم که اسمی مطرح نشه، ولی اگر اسمی مطرح شد بر اساس قانون رسانه طرفی که اسمش برده شده حق داره اگر دلش خواست از خودش دفاع بکنه. ادامه بدید. بله خدمتتون عرض کنم که این هستش. و یه چیزی هم توی اون برنامه هویدا که روحشون شاد باشه، جناب هویدا نخست وزیر درخشان با اون سابقه درخشانشون توی ایران آریایی، گفتن که شما ببینید نادر توی 16 سال نادرشاه بزرگ چه کرد. و باز هم من خودم جای دیگه، چون من خب دانشجو هستم اون تحقیق میکردم و اینها، توی یک بحثی که نادرشاه موقعی که نیروها رو تجمیع کرد و لشکرکشی کرد رفت که دنبال محمود افغان و اینها، توی هرات توی مبارزه که بودن نادر از بالای یه بلندی داشت لشکرش رو نگاه میکرد، تسلط داشت. بعد دید یه پیرمردی خیلی ریش سفیدی داره و اینها همچین داره اونجا مبارزه میکنه، شمشیر میزنه، اصلا تعجب کرد. وقتی که نبرد یه مقدار این هیجانش خوابید صداش کرد و گفتش که تو اون موقعی که محمود افغان به اصفهان حمله کرده بود کجا بودی؟ توی که اینجوری هستی؟ میدونست که اونم اصفهانیه اون پیرمرده. بعد برگشت بهش گفت، اون پیرمرده برگشت بهش گفتش که من بودم تو نبودی، اگر تو می بودی سرنوشت اینجوری نمیشد. اینی که این واقعا حقیقت داره. در باره ما خود ما ایرانی ها رهبری یه مقام خیلی خیلی شاخصی داره، یعنی در خور توجه، واقعا دارم میگم. و این سری هم من عرض کردم واقعا پادشاه یعنی پرستار ایران، پرستار این مردم. پادشاه معنیش اینه، سلطنت نیست. سلطنت همونجوری که تینا خانم فرمودن گفتن که سلطنت از سلطه میاد، ولی پادشاه معنی دیگری داره. بردیا جان اینی که خدمت شما عرض کنم که واقعا پادشاه توی ایران کانون گردآوری تمام افکار و اقوام مختلف هستش. یعنی تمام این اقوام مختلفی که توی ایران جمع شدن گرد این کانون گرد اومدن از قدیم. بردیا جان حالا شما این صحبت کردین، به زیبایی توضیح دادین، خواستم بهتون بگم که برنامه رو تماشا کنید حتما، برای اینکه ما جلوتر صحبت‌های زنده یاد محمد رضا عاملی تهرانی رو میشنویم که ایشون یکی از نظریه پردازان ملیگران، یه بخشی از صحبتاشون درباره ریشه‌های فرهنگی نظام شاهنشاهی در ایران رو به عنوان بخشی از کارزار ایران من و تو در این برنامه میشنویم. سخنرانیشون رو کامل پس از من و توها خواهش میکنم گوش بدین، مطمئنم که شما خیلی مورد توجه و علاقتون قرار میگیره. و البته بعدش هم چهارراه تمدن پخش خواهد شد. قسمت دوم با احمدم صحبت بکنیم. من بسیار مشتاقم که بشنوم که آقای عاملی چه دارن بگن زنده یاد. احمد جان از اصفهان، شب بخیر. در مورد موضوع برنامه مذاکرات هسته‌ای جمهوری اسلامی و این هیجانی که رسانه‌های حکومت میگن در مورد نتایجش چی فکر میکنی؟ اول سلام کنم خدمت شما تینا خانم، خسته نباشید. میخواستم فقط یه پیشنهاد بدم اگه اجازه بدین. حتما. من میخواستم، شما الان یه کمپین راه انداختین گفتین به مدت 2 هفته. بله. من از مردم ایران میخوام به مدت 2 هفته هر روز عصر که میشه دست زن و بچه رو بگیرن برن تو خیابون، هیچی هم نگن، هیچ شعاری هم ندن. ما به مدت 15 روز بفهمیم ببینیم کیا میدونن، بیان تو خیابون نشون بدن. هر روز هم خب به هر حال اونایی که میان تو خیابون فیلم بگیرن با گوشیاشون، با دوربینشون، با هر چیزی که میتونن. بله. که اعلام کنن ببینیم بعد از 15 روز کیا آمدن بیرون. آیا اون تعداد هست که ما میخوایم که شروع کنیم؟
البته احمد جان من فکر می‌کنم مبارزه ما به امید این اگه نشستیم بله بیرو در وایس. سپاسگزارم احمد جان. حرفتون رو قطع میکنم ببخشید ولی روی خط هستین که ادامه میدین. البته مبارزه مدنی اصولاً مبارزه یک روندی هستش که بخش عمدهش خودجوشه، بخش عمدهش گام به گام هست، روندی هست که طولانی هستش. اینکه صرفاً الان بگیم از فردا مردم برن تو خیابون یک الزاماتی نیاز داره، یک اصولی هست، یک پایه‌هایی داره. در نتیجه باید در موردش صحبت کرد و بسیار کار درستی میکنید که نظرتون رو زنگ میزنید به این برنامه میگید. احمد جان من برات گردونم به موضوع برنامه به خاطر اینکه مشخصه که میخواین حکومت سقوط بکنه، از مردم خواستید به خیابونها برن. فکر میکنی که اینجا وکیل مدافع شیطان میشم، فکر میکنی که اگر حکومت اسلامی با ایالات متحده آمریکا به یک توافقی دست پیدا بکنن، آیا این باعث رخوت در این مبارزه میشه یا مردم بی تفاوتن و به مبارزه خودشون با جمهوری اسلامی میخوان ادامه بدن؟ برای مردم که فرقی نمیکنه علی آقا، برای مردم هیچ فرقی نمیکنه. اینا چه موفق بشن تیم که نشن، میگم که برای من همون تو صحبتم هم گفتم ما ول نشستیم، یعنی برای ما هیچ فرقی نمیکنه. شاید بدتر از این هم بشه، همونطوری که سال 96 شد. بله احمد جان، پس ما منتظر چی نشستیم؟ من فکر می‌کنم منظورتون رو فهمیدیم. بسیار سپاسگزارم که احمد جان تماس گرفتید با برنامه. من تینا نظر تو رو هم میخوام بشنوم قبل از اینکه بریم سراغ تلفن بعدی. چی فکر می‌کنی در مورد این پیشنهادی که می‌کنن هموطنان پیشنهاد می‌کنن، هموطنان مستاصلا با هم دیگه حرف بزنیم، هم فکری کنیم، راه حل برای خودمون پیدا کنیم. میگم جمهوری اسلامی دنبال راه حل برای خودشه، آمریکا دنبال راه حل برای خودشه، ما ایرانی‌ها برای خودمون باید راه حل پیدا کنیم. من میفهمم ایده هایی که همیهنانمون میدن، اما میشه راجبش صحبت کرد، ایده ها رو پخته تر کرد. همونطور که گفتی صرف حضور خیابانی بدون اینکه حالا یه هماهنگی مشخص باشه از زمان سازوکار مشخص جواب نمیده. اما داشتم فکر میکردم که مرتب که تکرار کردن که این ای ایران رو بشنویم و پخش کنیم، چون یه بارم یعنی چند بار امتحانش کردیم و میتونه تبدیل بشه به اون سرود مبارزه ما ایرانی ها در حال حاضر. و فکر میکنم که شاید جا داشته باشه همگام و همراه با کارزار ایران من و تو که این 2 هفته ما پیش رو داریم، شما عزیزانم سرود ایران رو پخش کنید. اگر دوست دارید در یک ساعت مشخص شب از پنجره خونه‌تون اجازه بدین که همیهنان دیگه هم بشنون، از ماشیناتون توی خیابون پخش کنین، میتونین برای ما ویدیو بگیرین بفرستین. شما هم ایران من و تو رو ببرید در ایران و اونجا اجرایش کنید و به ما به بخش گزارشگر بفرستین. من فکر کنم شاید این تو این 2 هفته بتونه خیلی. و حیرت آور میدونید چیه؟ حیرت آور اینه، ببینید ما از کجا به کجا رسیدیم. تجربه تاریخ با ما چه کرد. روزگاری مردم مملکت ما روی سقف و پشت بوناشون رهبرشون رو با الله اکبر صدا زدن و حالا ما به جای رسیدیم که میخوایم برگردیم عقب و بگیم که ملت ما، مملکت ما، ایران ما، ای ایران ما چه هست، کجا هست. و اجازه بدین بگم وقتی که تعداد میره بالا این ویدیو رو میفرستین، اجازه بدین که بهتون بگم من میدونم سیاستگزاران حتی کشورهای دیگه توجهشون به ویدیوهایی که شما فرستاده بودید جلب شده بود در نوروز و چهارشنبه سوری و 13 بدر. بله. تلفن ها 0044 1245 330 976. با فرهاد هم صحبت بکنیم از کلگری از کانادا، اگر که اشتباه، چون نمیتونم ببینم درست سفر رو. آقای فرهاد شما چی فکر میکنید در کانادا؟ در مورد روزتون خوش، خیلی ممنون از برنامه‌تون. سپاس از شما. من این روزها که برنامه شما رو میبینم همه صحبت میکنن از اینکه راه حل چیه، ما باید چیکار کنیم. تنها راه ما براندازی نظام هست، اینکه همه پشت هم باشیم. اما متاسفانه ما حتی گروه هایی که بهشون ظلم شده در ایران، اونها اصلا در سکوت کامل هم. مثلا من خودم جزو جامعه باهایی بودم و به خاطر اینکه تو تظاهرات شرکت کردم از همون انقلاب مهسا و اینا اصلا منو طرد کردن از جامعه باهایی. در صدی شما ببینید به خود باهایی ها که این همه ظلم میشه
تشکیلات باهایی اینجا اکیداً قدغن میکنه که ما حتی نمیتونیم تو تظاهرات برای دفاع از حقوق مردممون دفاع کنیم و میگم فقط اگه مثلا یه باهایی رو گرفتن شما میتونید بگید و از نظر سازمان ملل رو اعتراض کنید و اینا، ولی برای بقیه نمیتونیم. من خودم اصلا دلیلی که اومدم تو دیانت باهایی این بود که از تو ایران دیدم به اینا چقدر ظلم میشه، اومدم اینا دفاع میکردم و جذب شدم و حالا که اینا دارن به من میگن شما اونا رو نباید چیزی بگی، اصلا نباید کاری داشته باشی. میبینیم ما یه مشکلمون هم آخه اینه. البته هموطنان بهایی اینو بگم که یه آگاهی به وجود بیارم. بله متوجه هستم، شنیدم، ولی هموطنان بسیار هستن از جامعه بهایی که با مبارزات مردم ایران همگام هستن، که تماشا میکنن، که حرف میزنن، چه در داخل و چه در خارج از ایران. به هر حال فرهاد ولی مثلا اجازه ندارن در تظاهرات شرکت کنن. حتی به من نامه دادن شما برای براندازی نظام اقدام کردید و اینها، اصلا منو طرد کردن از جامعه بهایی. من فکر میکنم که به هر حال اون دسته از هموطنان که در قلبشون اعتقاداتی دارن میدونن کجا اون اعتقاد رو قرار بدن و مبارزهشون رو هم کجا. که ایشون میگن این سیاسی نبودن خیلی خوب تاکید میشه. بله اینو من میدونم، میفهمم صحبتتون رو. به هر حال فرهاد جان اینجا جای درستی بود که زنگ بزنی و صحبت بکنی. یک دنیا ازت سپاسگزارم که درد دل کردی و صحبت کردی. این سیاسی نبودن، این من سیاسی نیستم. بله، البته گسترده تر از دیانت یا آیین خاصی هستش. بله من اجازه میدی که از شوبان عزیز تشکر کنم که ما همراه شدن. 50 هدیه دادن به همیهنانی که 50 تا عضویت هدیه دادن به همیهنانی که دارن برنامه رو به صورت زنده از یوتیوب من و تو تماشا میکنن. سید علی سینا از شما هم سپاسگزارم بابت هدیه‌ای که دادید و همینطور اکانتی تحت عنوان BG. از همه شما عزیزان ممنونم. همچنین اگر که یادآوری کنین به همیهنانی که در خارج از ایران زندگی میکنن که با عضویت در کانال یوتیوب من و تو این امکان رو برای مردم ایران فراهم میکنن که من و تو رو ببینن. میدونم که یکی از همراهان همیشگی ما آقای سیا سرکشی هم دارن تلاش میکنن با برنامه تماس بگیرن. امیدوارم که این تماس برقرار بشه چون ایشون هم مثلا همراهان همیشگی لایو یوتیوب من و تو هستن. تینا بریم هموطنان میتونن همچنان تماس بگیرن. شماره تلفن رو میبینید 0044 12 45 330 976. منتظر تماس‌های شما هستیم. تا برقرار شدن تماس‌ها بریم سراغ کارزار ایران من و تو. بله دقیقاً یک بخشی از کارزار ایران من و تو یعنی ایران شما دقیقاً همین هستش که پخش سخنرانی‌های الهام بخش چهره‌های ملی هستش. امشب ما قراره که با همدیگه یک بخشی از سخنرانی زنده یاد محمد رضا عاملی تهرانی رو ببینیم. ایشون نماینده مجلس بودن، سیاستمدار بودن، نظریه پرداز ملیگرا بودن و باز هم باید اینو بگم که مانند آقای جعفریان این نکبت 57 فتنه 57 ایشون رو هم تیرباران کردن. این بخشی از سخنرانی که ازشون میشنویم مربوط میشه به ریشه های فرهنگی نظام شاهنشاهی در ایران که بسیار جالبه. من خواستم این مفهوم پادشاهی در ایران و پادشاه در ایران اتفاقا برعکس همون سلطان که دوستمونم اشاره کرد بسیار جالبه. اگه دوستان شاهنامه رو هم بخونن اونجا خیلی خوب این مفاهیم روشن میشه. پادشاهان ایرانی اتفاقا یه چیزی دارن، فر ایزدی. این فر ایزدی از کجا میاد علی؟ نمیدونم. از داد و عدل میاد. یعنی شما اگر پادشاهی باشید که بتونید عدل و داد رو در سرزمینتون و میان مردمانتون برقرار کنید فر ایزدی دارید و پادشاهیتون پایداره. در صورتی که نتونید نماینده داد باشید، نماینده عدل در برای مردمتون باشید، فر ایزدی از شما گرفته میشه و این نمایانگر اینه که پادشاهی به پایان میرسه. اتفاقا شاید یکی از زیباترین و به مفهوم میشه گفت دموکراتیک ترین مفهوم پادشاهی رو پادشاهی ایرانی داره که به هیچ وجه مطلق نبوده یا جایگاهی مانند خلافت نداشته که شما نمیتونید اصلا دست بهش بزنید. برای همین بریم صحبت‌های زنده یاد عاملی تهرانی بخش کوتاهیش رو بشنویم. بعد از برنامه کاملش رو خواهیم نظام شاهنشاهی
تعلق به هیچ جمع خاصی از اجتماع ملت ایران نداره. مطلقا یک نظام مبتنی به یک طبقه، به یک گروه، به یک دسته از خانواده ها نیست. یعنی در فرهنگ ایرانی، در بینش ایرانی، شاه تعلق عامی است به هر عنصری که خودش رو متعلق به ایران میداد. شاه از جانب یک گروه سخن نمیگه، از جانب همگان سخن میگه، از جانب همگانی که در پیوند هستند با گذشته های ایران و از جانب همگانی که متعهد هستند نسبت به آینده ایران. شاه از جانب کل ملت سخن میگوید و این از وظایف و رسالت‌های نظام شاهنشاهی است که از جانب موجودیت تام و کل تاریخی ملت ایران سخن میگوید. و همین دلیل شما در ادواری بوده است که در ایران سلسله‌های از شاهان بودند ولی اینها اون جنبه عام رو نداشتند، در یک گوشه‌ای مستقر بودند و از زبان یک گروهی سخن می‌گفتند و همین دلیل این نوع حوادث و وقایع جزء تاریخ ایران هست ولی جزء شاهنشاهی ایران و زنجیره مستدام شاهنشاهی ایران محسوب نمی‌شود. آق قویندو مثلا شاه داشته یا سلطان داشته، یه چیزی از این قبیل داشته، ولی چون متعهد نبوده به فرهنگ ملت ایران، چون از جانب همه این ملت به اعتبار گذشته و آیندهش پیامی نداشته، این جزء زنجیره شاهنشاهی ایران نیست. اما بوده است مواردی که شاهانی و سلسله هایی در یک گوشه از ایران فرمان روایی داشتند ولی حامل رسالت شاهنشاهی ایران بودند و اون رو ما جزء زنجیره شاهنشاهی ایران می‌دونیم. مثل آل بویه. آل بویه هیچ وقت نتوانستند در تمام عرصه ایران زمین استقرار پیدا بکنند ولی مدافع فرهنگ ایرانی بودند، مدافع بینش ایرانی بودند و در راه تجدید عظمت ملت ایران بودند و چون این رسالت و این وظیفه را برای خودشون میشناختند اونها رو اطلاق شاهنشاهی و پیوستن به زنجیره نظام شاهنشاهی براشون میکنه. پس نظام شاهنشاهی ملت ایران این ضابطه داره. ضابطش اون تصور تاریخی است که ما از شکل تاریخی ملت ایران و موجودیت تاریخی ملت ایران داریم. از این تصور که ممکن است نتوانیم اون رو فوری بیان کنیم ولی هممون این تصور رو داریم. حالا الان برای شما مثالی میزنم فوری براتون مرتسم بشید. شما چرا شاه سلطان حسین شاه خوب نمیدونید؟ برای اینکه هر ایرانی در پس اندیشه خودش، حالا یا به وضوح یا به طور ناخودآگاه، برای شاه خوب ضابطه داره و اساساً نظام یعنی همین. یعنی قبل از اینکه فردی به وجود بیاید نظام هست، رسالت‌هاش هست، وظایفش هست، فرد در قالب وظایف و رسالت‌هاش به وجود میاد. اگر درک وظایف و رسالت‌هاش رو کرد میشه شاه خوب. اگر درک وظایف و رسالت‌هاش رو نکرد نمیشه شاه. آقای دکتر محمد رضا عاملی تهرانی، پزشک، متخصص بیهوشی و البته ایرانگرا، البته وزیر، البته نماینده. میدونین چی شد؟ میدونین چی کارش کردن؟ در 18 اردیبهشت 1358 تیربارانش کردن. وقتی خانواده‌اش نگرانش بودن در آخرین ملاقاتی که باهاشون داشت بهشون گفت به من نیندیشین، به ایران بیاندیشین. میدونین آخرین آرزوش چی بود؟ از حاکم شرع خواست که بذاره برای آخرین بار
طلوع آفتاب رو بر ایران ببینه که نذاشتن. 5 صبح اعدامش کردن به جرم فساد فی الارض. بله، این فتنه 57 جان ایشون رو گرفت، این فاجعه، این نکبت. دیشب در برنامه یه حرفی زدم خیلی بازتاب زیادی پیدا کرد، خیلی هم خوشحالم. بحث از سر این شد که این اسلامی ها و مارکسیست های ملغمه‌ای که 57 رو رقم زد، اصولا گفتم که بنیان سوسیالیسم حسادت و گفتم تا زمانی که افراد بی‌آر و بیکار و حسود هستند چپگرا هم وجود داره. خواستم این حرف رو تکمیل کنم و بگم که چرچیل هم یه جمله بسیار جالبی در این باره داره. چرچیل میگه که سوسیالیسم فلسفه شکست، آیین نادانی و انجیل حسادته. اجازه بده که مهمون ویژه داریم. سیاه همراه و یار ما در تمام طول ماهای گذشته. سیاه سرکشی که نازنین با ما روی خط هستش در این ساعات نخستین دوشنبه صبح در جایی که هستی. سیاه جان وقتت بخیر. درود به شما، وقتتون بخیر. خیلی ممنونم که این تماس برقرار شد و خیلی خوشحالم که با شما صحبت میکنم. سیاه جان چی فکر میکنی در مورد حرفی که موضوعی که داشتیم در موردش حرف میزدیم؟ عرضم به حضورتون که من می‌خواستم یه 2 تا مطلب عرض بکنم و اگه اجازه بدید خیلی سریع برم سمتش. اول همون حرفی که راجع به امشب هست، یه وقت کوتاه هم در انتها میگیرم راجع به یه نکته جانبی. بفهمید. شما دیگه حق آب و گل داری سیاه جان، واقعا دیگه. نه فرمایید، ممنون. من واقعیتش اینه که اگر میتونستم الان پیامی توی گروه بذارم، یعنی من این مقدار با بچهای گوگل با هم دیگه شوخی داریم در واقع در مورد اکانت هم و اینها، یه مقدار حالا با هم دیگه در حال گفتمان هستیم. اینه که من گفتم تماس بگیرم گفتمانی در خدمتتون باشم. بفرمایید. میخواستم بگم که در واقع ما خیلی وقت پیش میاد که به خاطر تحلیل پشت پرده ها و خوندن ذهن و نیت مثلا سیاسیون گیر کردیم و یه مقدار ممکنه به بیعملی و کم عملی رسیده باشیم. ولی خب من یه راه حل داشتم، یعنی چیزی که فکر میکنم یه استراتژی کلیدی هستش که میگه به بهترین حالت همیشه امیدوار باشیم، برای بدترین حالت هم آماده قبلی داشته باشیم. این اگه در واقع ما اینو مد نظر بدیم، فرض کنیم که اصلا شرایط مذاکره به نتیجه برسه، رفرم انجام بشه. من سوالم اینه که ما باید برای خودمون این سوالو بپرسیم از خودمون، هر کدوم تک تک از خودمون رو بپرسیم که اگه این اتفاق بیفته، گشایش نسبی اقتصادی، ورود خودروهای با کیفیت، رونق نسبی کسب و کار، آزادی‌های اجتماعی، آیا ما قرار روی خون شهیدامون پا بذاریم تو این لحظه تاریخی، یا اینکه قراره از خونه هم بیایم بیرون ابراز وجود کنیم، بگیم که ما هستیم، مثل همون که فریدون گفت ما قراره چی کار بکنیم واسه اون لحظه؟ ما کجای تاریخ وایسادیم؟ من این سوالیه که احساس کنم هر کسی باید برای خودش جواب بده. من نظرم اینه. سیاه، اصولا خیلی برای من شما شخصیت جالبی هستین. یه بخشش هم این مسئولیت پذیری بسیار بالاییه که نسبت به ایران و نسبت به هم‌میهنان داری و از همین صحبتی که راجع به این پا گذاشتن روی خون همه عزیزانی که برای آزادی جانشون رو دادن صحبت می‌کنم. من واقعا میخوام ببینم که اصلا چی در تو باعث شده که به اینجا برسی؟ چی باعث شده که اصلا ایران تو یه همچین تو رو به اینجا رسونده که هر شب، من فکر میکنم نصف شب استرالیا باشه، برنامه‌های من تو رو ببینی، مرتب بخوای حمایت کنی، دیدت نسبت به ایران. من واقعا میخوام بدونم چی اینو ساخته، چی نگاه تو رو ساخته نسبت به ایران. من احساس میکنم که هویتم همیشه بخش مهمی از زندگیم بوده. بخشی مهمی از اون هویت میتونه این که به کجا تعلق داری داشته باشه، به سرزمینت، و این خب بخش جدا نشدنی از وجود هر کسی میتونه باشه. خب منم از این قاعده مستثنا نیستم و احساس میکنم نکته بعد اینه که کلا تو هیچ قسمت از زندگیم تو هر شرایطی شخصی اجتماعی ناامید نشدم. احساس کنم همیشه امید وجود داره و برای تغییر همیشه فرصت هست و ما مسئولیم در قبال خودمون که از اون فرصتایی که داریم برای ایجاد تغییر بخوایم حد اکثر استفاده رو بکنیم تا بعداً شرمنده خودمون نباشیم.
این در همین قالب میگنجه در واقع. تینا جان بسیار جالب. برای من همیشه شخصیت بسیار بسیار جالبی بودین. دقیقاً. اگه اجازه بدید من خیلی کوتاه، چون میخوام فرصت رو مخصوصا به کسایی که داخل ایران هستن بدن، یه نکته خیلی کوچیک عرض بکنم بعد حضورتون مرخص بشم. خواستم بگم با همین رویکرد، یعنی که اگه بخوایم باز به سمت عملگرایی بریم و به این قضیه فکر بکنیم و با توجه به اینکه با شروع مجدد برنامه‌های شما یه تغییری که ایجاد پیدا شد، سالومه عزیز و دوست داشتنی برنامه شد که آقا ما به جای شهروند خبرنگار تحلیل خبرنگار داشته باشیم. خب این همون یه جور تشویق ما هستش که به جای اینکه بخوایم در واقع بازگو بکنیم تجربیات و مشاهدات شخصیمون که اون هم مهم هستش، اینکه بخوایم تحلیل بکنیم این تجربیات و به این بیاندیشیم که حالا چاره من برای این کار چی هستش. در واقع من میخوام درباره این چیزی که مشاهده میکنم تجربه میکنم چی کار بکنم. که خب در همین راستا دو مرتبه من یه نکته هم هستش اینه که خیلی وقتا این انگ خارج نشینی و خارج از گود بودن باعث خودسانسوری میشه، از من گرفته تا دوستانی که تو شبکه من تو هستن. یعنی نمیخوایم به اون سمت بریم، ولی من میخوام فکر کنم که من آزاد هستم که حداقل نظر خودم رو درباره به طرز فکری که راجع به خودم داشتم و زندگی خودم به اشتراک بذارم. میخواد غلط باشه، میخواد در واقع نباشه. من میخوام بگم بدون اینکه بخوام ارزش گذاری بکنم، بدون ارزش گذاری نسبت به گزینه‌هایی که بخوام مطرح بکنم و فقط صرف اینکه از دید ادامه بقا بخوام بهش نگاه بکنم بدون ارزش گذاری. من اگه توی شرایطی بدی زندگی میکنم 4 تا راه پیش روی خودم میبینم، یعنی توی شرایط خوب و بد، شر و خوب در واقع یه همچین جنگی اگه باشه، اینه که بخوام به گروه بدها جوین بکنم، در واقع ملحق بشم. یکی این که بخوام که فرار بکنم، یکی این که بخوام عرضم به حضورتون که بخوام حقارت رو بپذیرم، یکی این که بخوام مبارزه بکنم، پس بگیرم چیزی که فکر می‌کنم حقمه. کاری ارزش گذاریش به هیچ وجه ندارم. من میخوام بگم به هیچ وجه اینی که بشینم یه جا فکر بکنم و بخوام در واقع بیعملی از خودم نشون بدم یا ببخشید اگه کسی میرنجم این طرز فکرم راجع به خودم و فقط بخوام گلایه بکنم، هیچ جایی این گزینه‌ها نداره. ممکنه یه گزینه پنجمی باشه ولی این جزء گزینه‌ها نیست. سیامک جان سپاسگزارم ازت. ما تلفن از نقاط دور ایران داریم. یک دنیا ازت سپاسگزارم. همیشه حرفات جالبه و با هم صحبت خواهیم کرد. میریم با هموطنی صحبت بکنیم که از جمله ما هم ثانیه فقط نکته آخرم بگم. روی تلفن سیا جان روی خط بمون بهت برمیگردم. با امیر از برازجان صحبت بکنیم از جنوب ایران. امیر جان تشکر میکنم که با ما تماس گرفتی. چی فکر میکنید در مورد مذاکراتی که جمهوری اسلامی پی گرفته؟ امیدوارم قطع نشده باشن. امیر جان صدای من رو میشنوید؟ صدای تلویزیونتون رو کم بکنید. سلام به شما. امیر جان دقیقاً امیر جان اگه با تلفن موبایل با ما صحبت میکنید جات رو عوض بکن، فکر میکنم پوشش خوبی نداری. چقدر حیف صداتون واضح نیستش. از برازجان لطفی دوباره اگر سعی بکنید تماس. صداتون رو اصلا نمیشنوم. صداتون متاسفانه قابل استفاده نیست صداتون. کاش که قطع هم شدن. با مجید از پردیس صحبت بکنیم. مجید جان صدای من رو میشنوی از پردیس؟ امروز تلفن‌های ایران از اون روزهاییه که کار درست نمی‌کنن. برگردم به سیاه سرلک. سیاه جان معذرت می‌خوام که پشت خط سرکشی سیاه سرلک خواننده بود. سیاه سرکشی ادامه بدین. ببخشید هموطنان از داخل ایران تماس می‌گیرن. می‌خواستم مطمئن بشم که تلفن رو منم خوشحال میشم صدای اونا رو زودتر بشنویم. کوتاه بکنم واقعا یه عرض خیلی کوچیک داشتم دلم نمیاد نگم. من دست تک تکتون رو بگیرم میفشارم اونجا. واقعا زحمت میکشید هر کدومتون تو حوزه خودتون به شدت حرفه‌ای هستید. من زحمت‌های شما رو قدر
مینهم و واقعا ارزشش رو میدونم. دوست دارم همه اینو بدونن و میتونم هر کدوم رو به خصوص بگم. شما علی همدانی، شما من یه حالا برای شما گفتم به غیر از بحث‌های دیگه که حرفه‌ای هستید و عالی هستید، خداوندگار ترجمه همزمان هستید و خیلی کارا که این هوش بالای شما رو میرسونه، ولی حیف اومد فارغ از همه که همتون گل دوست داشتن هستید. من دیشب که تینا جان بعد از غیبت طولانی 2 مرتبه برگشتن، من یه احساسی کردم که واقعا احساس می‌کنم، یعنی شیوایی گفتار تینا جان تو بیان مطالب، صدرشون این که بخوان در واقع بپذیرن و بعد مکالمه کنن و نظر افراد رو جلب بکنن، واقعا مثال زدنی بود. و من یه حسی پیدا کردم که یعنی فکر می‌کنم اول من دوچاره این شدم که دارم فکر می‌کنم خیلی متفاوته. بعد نظراتو که تو بین بچه‌ها دیدم، تو کامیونیتی دیدم، همه دارن به همین مورد اشاره می‌کنن. دنیا از لطفت سپاسگزاریم. سیاه جان، یک دنیا از لطفت سپاسگزارم. ممنونم و اینکه شما سرمایه هستید. شما هم همینطور. سیاه جان، من برگردم با تلفن‌های هموطنان در داخل ایران صحبت بکنم و دستتو به گرمی می‌فشاریم و از همه کمکات سپاسگزاریم. مجید جان از فردیس کرج، چی فکر می‌کنید در مورد مذاکراتی که جمهوری اسلامی دیروز انجام داده؟ مجید جان صدای ما رو میشنوی؟ فکر میکنم اختلالات شدید تلفن ما داریم با اینکه شماره تلفن ها واقعا زیاد هستش. اجازه بدین که تینا جانم، من مجید رو نگه قطع شدن. خبری که آمده بسیار جالب هست. خبری که آمده این هستش که رافائل گروسی مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی در مصاحبه با یک روزنامه ایتالیایی گفته که مذاکرات در دور دوم میتوانست از هم بپاشد، آن وقت همه چیز متوقف میشد. شاید این تنها جزئیاتی هستش که ما داریم، دریچه‌ای بود به این مذاکرات و او گفته به هر حال طرفین سعی کردن که مذاکرات رو پیش ببرن اما بسیار کار مشکلی هست. گفته این خطر وجود داشت، در عوض روح حاکم بر روم نشان داد که امکان پیشرفت وجود دارد که به هر حال ممکنه به مسامحه ها اشاره میکنه. یک تلفن دیگه هم سریع بگیرم، واقعا 1 دقیقه تا برگردیم به کمپین ایران من و تو. علی جان از آلمان بسیار سپاسگزارم که تماس گرفتی. وقت اندکی در 1 دقیقه نظرتون رو بفرمایید در مورد مذاکرات. درود، خسته نباشید همتون. سپاسگزارم. خیلی ممنون. 1 دقیقه که وقت کمیه، ولی خب ما 20 سال داریم مبارزه میکنیم و صرفا به این چند وقت ختم نمیشه که آیا مذاکره بشه یا نشه. فکر نمی کنم برای کسی مهم باشه تو ایران. و یه عده هم هستن خب مخشون رو جمهوری اسلامی شستشو داده و یه عده هستن با این اخبارهای فکر سمت این میرن که آیا اگه مذاکره بشه چی میشه، اگه نشه چی میشه. صرفا اینا برای رد گم کردنه. ولی یه موضوع دیگه هم دارم، میتونم در موردش صحبت کنم یا نه؟ بفرمایید. 30 ثانیه واقعا، به خاطر اینکه 1 دقیقه و نیم دیگه برنامه تموم میشه. آها، پس میذارم برای وقت دیگه. نظر شما سپاسگزارم. 1 دنیا. علی جان تماس بگیرین زودتر. تینا، در مورد کمپین ایران من و تو، سخنرانی آقای دکتر محمد رضا عاملی تهرانی رو بلافاصله بعد از برنامه خواهیم شنید. و درسته؟ همچنین مستند 4 راه تمدن هم پخش میشه. این قسمتش برمیگرده به داستان حمله اسکندر به ایران و خواهش میکنم که شما هم همراهی کنید با ایران من و تو. من دیدم که یکی از عزیزان اینجا نوشته بود برامون که ما میتونیم هر شب در طول این مدت 2 هفته به پارک‌های محلیمون بریم، سر یه ساعت مشخص و سرود ایران رو پخش کنیم، همونجوری که در 13 به در پخش کردیم. دلم میخواد همیشه از راه حل‌های هم‌میهنانمون یک نکته رو در مورد ایران من و تو بگم. اول 4 راه تمدن رو تماشا می‌کنیم ساعت 10:30 شب و بعد در وقت ایران و بعد بلافاصله بعدش صحبت‌های آقای دکتر محمد رضا عاملی تهرانی رو خواهیم دید و روی یوتیوب هم این سخنرانی منتشر خواهد شد. بله، سیا اشاره کرد به راه حل عملی. فکر می‌کنم که از این به بعد باید راجع به این گفتگومون رو به این سمت و سو ببریم که در صورت توافق جمهوری اسلامی ما ایرانی‌ها باید چیکار کنیم، در صورت عدم توافق هم که
بسیار مهم هستش و خب احتمال گزینه حمله نظامی پیش بیاد، باز هم ما ایرانی ها باید چه کار کنیم، چون اون هم سناریوهای بسیار مختلفی داره که خارج از کنترل ماست. یک دنیا. تینا سپاسگزارم، چقدر درست خوش گذشت ما و از همه شما هموطنانم. صدها تلفن، من شما تعداد تلفن ها رو دارم میبینم، صدها نفری که تلاش کردن تماس بگیرن، متاسفانه تماس ها قطع میشد، اما با شمار مطلوبی از هموطنان صحبت کردیم در مورد مذاکرات جمهوری اسلامی و شنیدیم که هموطنان چه میگفتن. بسیار اهمیت داره که این گفتگو رو ما پیش بگیریم و پی بگیریم و با هم صحبت بکنیم. از صحبت کردن، از بحث کردن، از سوال کردن، از پرسشگری نترسیم. در قالب همین پرسش هاست که ما راه حل پیدا میکنیم، در قالب همین پرسش هاست که ما یاد میگیریم. تینا، شب تو بخیر، بسیار سپاسگزارم، خوش گذشت به ما و تا فردا شب و روز بر همه شما خوش. خدا نگهدار.